من اکثرا تو توییتر کار کردم، اون وسط یه اینترنشیپ پیپل رفتم. از موقعی که جک دورسی رفت دیگه آرامشم تو توییتر باهاش رفت. مثلا اکس داستان داره از قدیم، یعنی از زمان پیپل ایلان ماسک تو ذهنش بود یه چیزی شبیه ویچتور بسازه. یکی دو روزه اینجوری بود که باید ریبرند کنیم. دیدی که توییتر از بین نرفت، دیدی که 8000 نفر نمیخواست. یه روز صبح ایمیل زد که امروز کد ریویوه، همه باید بیان آفیس سان فرانسیسکو و میخواد ایلان ماسک خودش شخصا کد ریویو کنه. تمام کتابای بیزنسی هم دارن عوض میکنن یه جوری دیگه. تمام شد اون امریکن دریم و تمام شد اون دنیایی که میتونستی بری پولای گنده ریز بکنی. و جک دورسی داشت کمپانی که حالا 4000 یا 8000 نفرن و مثل یه کمپانی بزرگ اداره میکرد. ایلان ماسک اومد کردش استارتاپ. آج کمپانی بزرگتره فقط تو میتینگی هست، کار نمیکنی. هی باید اینو راضی کنه، اونم اینو راضی کنه، اینم اینو راضی کنه که آخر بریم یه فیچر بزنیم یا نزنیم. فاصله من تا جک دورسی از نظر تعداد منیجر بینمون فکر کنم 10 تا یا 13 تا بود. الان ایلان ماسک اسکیپ منیجر منه، دو تا منیجر فاصله داره. الان چیکار دارین میکنین؟ افیشنت کردن، اپتیمایز کردن. یکی از خوبی‌های توییتر همیشه برام این بوده که هم روی پروداکت کار می‌کردم هم ماشین لرنینگ. با توجه به این داستان آنتروپی، با کمتر بودن تعداد آدم‌ها، با کمتر داشتن فیچر، با کمتر کردن قسمت‌ها و اجزای مختلف، تو میتونی اتفاقا یه چیز خیلی افیشنت داشته باشی. خب قبل از اینکه این قسمت از پادکست رو شروع بکنیم، من یه 2 تا نکته رو سریع بگم. نکته اول این که اگه دقت کرده باشین از قسمت 50 به بعد کیفیت ضبط و ادیت و تصویر پادکست ها یکم بهتر شده. دلیل اونم اینه که یکی از شنونده‌های پادکست تو اون زمان به من جوین شد و من تو این پادکست تنها نیستم و علی به من کمک میکنه، یه پسر بدجور با صفا و مشتی که اگه واقعا اون نبود تا الان به این همه قسمت من نرسیده بودم. در رابطه با نکته دومم اینه که ما همیشه توی پادکست ها از اهمیت این که از کاری که دوست داریم و بهش علاقه داریم بتونیم یاد بگیریم، مانتایزش بکنیم، ازش پول دراریم خیلی پرداختیم. حالا این شکل‌های مختلف داره. یه برنامه‌نویس تونسته عاشق برنامه‌نویسی بوده، به واسطه برنامه‌نویسی رفته توی شرکتی کار کرده، داره از برنامه‌نویسیش پول در میاره. یه دیزاینری عاشق دیزاین بوده، رفته توی شرکتی دیزاین یاد گرفته. یه پیانیستی تونسته از یوتیوب پول دراره، یه نقاشی تونسته با استریم کردن خوش تو توییچ پول دراره. کلا ماهیت استارتاپ اینه که یاد گرفتی کاری که دوست داری بری بکنی و بعد بری براش فاند ریز بکنیم. این پادکست هم از این قضیه مستثنا نیست، با اینکه کار عشقه، ولی به خاطر اینکه من بتونم تداوم داشته باشم و بتونم بهش ادامه بدم، برای خودم این گلو داشتم که مانتایزش بکنم و بعد از اپیزود 100 براش اسپانسر بگیرم. حالا اینطوری نبود که تا الان هم اسپانسر وایساده بودن که ما بهشون به ما تبلیغ بدن، ولی ما می‌خواستیم تا اپیزود 100 اسپانسر نگیریم، این گلو برای خودمون داشتیم. ولی الان بسیار بسیار خوشحالم که اولین اسپانسر ما برند روژا هست، یکی از فروشگاه‌های معتبر لوازم بهداشتی و عطر و اتکلون که خیلی هم برند گنده‌ایه، یعنی یکی از بزرگترین فروشگاه‌های زنجیره‌ای در حوزه محصولات آرایشی، بهداشتی، عطری در ایران با 25 سال سابقه که در حال حاضر 12 تا شعبه فعال در تهران و 5 شعبه در شهرستان داره. میتونین آنلاین از سایتش خرید کنین rojashop.com. یه کد تخفیف هم به ما دادن، کدش هست طبقه 16 سر هم بدون فاصله، تا 25% تخفیف تا سقف 150,000 تومان. این پاتک تا سقف 150,000 تومان هم ما تو ریحون داشتیم. یه نفر 1 میلیون خرید کنه تا 25% مثلا 250,000 تومان یا تخفیف بگیره. و رو همه محصولاتشون هم میتونین این کد تخفیف استفاده بکنین. این کد رو هم میرن ترک میکنن، یعنی برید بخرید، لینکشو بفرستین برای دوستاتون، بدین اینو اون برن خرید کنن، دخترای فامیل، همه هر کی دوست دارین بدین که این کد استفادهش بره بالاتر که باز نتیجه خوب بگیرن، بیان اسپانسر قسمت‌های بعدی هم بشن که ما هم بتونیم از طبقه 16 یواش یواش بریم طبقه 17 18 19 جایی پنت هاوس جایی بهتر بشیم، تو صحبت کنیم نشستیم اینجا. به هر حال میگم خیلی خوشحالم که تونستم این پادکست به کمک همه شما مانتایز بشه. واقعا حس خیلی خوبیه، واقعا حس مشتی و خیلی باحالیه. و اینکه بس دیگه بریم سر پادکست. دمتون گرم، مشتی هستیم. چطوری چایا؟ سلام، خوبی؟ مرسی. ممنون، مرسی. خودت چطوری؟ رو برایی؟ عالی، مرسی، همیشه خوبه. مرسی که دعوت کردی و خوشحالم که صحبت میکنم. مشتی هستی؟ نه من فکر کنم
یه پادکست خیلی باحالی بتونیم امروز با هم داشته باشیم. تو آدمی هستی که تجربه خیلی زیادی داشتی و به عنوان ایرانی هم زیر لیدرشپ جک دورسی تو توییتر و ایلان ماسک هم کار کردی. فکر کنم حرف برای گفتن خیلی زیاده و خیلی جالبه. تو الان فیزیکلی لوکیشنت کجاست؟ الان تو سان فرانسیسکویی؟ به من 5 سال توییتر کار میکنم، اومدم سان فرانسیسکو، ولی توییتر چون هدکوارتر سان فرانسیسکوه، بعد حالا توییتر اینجوری بود که شما تا ابد میتونین ریموت باشین و اینا. من اومدم پایین تر تو بیریا، الان سمت سن هوزم و حالا بعدن اینجوری شد که نه، باید بیاین شرکت و هم یکم از هدکوارتر توییتر دورم الان. بعد بیاین شرکت از زمان ایلان ماسک. یعنی ما قبلش توییتر اینجوری بود که تا ابد میتونین ریموت باشین و من دیگه اینجوری بودم اوکی ما میتونیم ریموت باشیم، بیام پایین. اصلا اومدیم کلا پایین تو بیریا، ولی از زمان ایلان ماسک باید بریم سر کار. خب ببینم تو الان چند وقت مهاجرت کردی؟ قبل از اینکه مهاجرت کنی کجا بودی؟ 6 سال و نیم مهاجرت کردم. کلا یه مستر گرفتم، 1 سال و نیم مستر گرفتم اینجا و رفتم توییتر. یعنی کلا آمریکا اکثرا تو توییتر کار کردم. اون وسط یه اینترنشیپ پیپل رفتم و همین. قبل از اون توی ایران لیسانس کامپیوتر شریف بودم. بعد تو چه شهری بودی؟ یه لهجه ریزی میشنوم. همه اینو میشنم. من مشهدیم، خودم مشهدیم، ولی دانشگاه اومدم تهران. خب تو میخوای به خاطر اینکه من خیلی علاقه‌مندم بپریم جامپ کنیم رو زمان توییتر و کارایی که کردی، تو حتی تجربه اینترنشیپ داشتن و توی پیپل هم داشتی. 2 تا ایلان ماسک. حالا اون موقع که زیر لیدرشپ ایلان ماسک نبودش، ولی تو توی دبستان و راهنماییت هم شطرنج بازی میکردی. اصلا تو 2 حالت داره، من از الان دارم، یا تو خیلی نردی یا خیلی بچه کول و مشتی هستی. خودتو کدوم کاتگوری میذاری؟ مشتی که هستی، ولی منظورم اینطوریه که نردی یا اینوری. نمیدونم اونوری چطوری میشه، ولی دیگه من خودم هم نمیدونم. ببین من خیلی حالا بچگی که شطرنج بازی میکردم و اینا، من بچگی به فوتبال علاقه داشتم و شطرنج. یعنی اینجوری نیست که چون نرد بودم و فلان و اینا شطرنج دیگه بار خورد رفتیم شطرنج، وگرنه من همیشه اینجوری بودم که کاش فوتبال بازی میکردم، کاش، چون به اونم خیلی علاقه داشتم، توی اونم خیلی خوب بودم. ولی اگه نردی منظور درس خونی و اینا، نه من اصلا درس خون نیستم. یعنی چه توی راهنمایی دبیرستان هیچی درس نمیخوندم، چه تو دانشگاه. ولی بیشتر کارهایی که علاقه دارم و مثلا کامپیوتر و اینا خیلی خیلی روشون قفل میشم و مثلا تا تهشو در میارم. حالا آره گفتی، من از بچگیم، کلا از خیلی بچگی، 8 سالگی شطرنج بازی میکردم، 7 سالگی و خیلی حرفه‌ای طور، یعنی مسابقات کشوری و فلان و اینا. زیر 10 سال که اون موقع تو بچگی که بازی میکنی رد سنیه، یعنی مثلا مسابقه کشوری زیر 8 سال، زیر 10 سال، زیر 12 سال. من تا زیر 14 سال یادم که کشوری شرکت میکردم و مقام می آوردم و اینا. حالا پیکش زیر 10 سال بود که کشوری اول شدم و فرستادنم جهانی یونان و فلان و این حرفا. خلاصه بچگیم به شطرنج گذشت و خیلی مثلا راهنمایی درس نمیخوندم دیگه. خیلی وقتا مسابقه بودم، یعنی مدرسه نمیرفتم، مسابقه شطرنج بودم. و بعد اون دبیرستان رو تعریف کنم حالا تا برسیم به توییتر یا نه؟ ببینم، من آخه این پارتی که داری میگی که درس خون نبودی خیلی جالبه، ولی معنی درس نخوندنش اینه که چون منم اصلا درس خون نبودم. حالا اصلا دنبالش نیستم که خودم با تویی که داری کار ماشین لرنینگ و اینا انجام میدی مقایسه بکنم، ولی تیپ منم اینطوری بود که حالت قطع امید و این بچه دیگه
از درس و اینا گریزونه و براش نمیدونیم نگرانشیم و چی کار میخواد بکنه در آینده و از این داستانا. خیلی تیپ منم اینطوری بود. ولی نکته‌ای که یادم من داشتم اینه که منم بورد میشدم، حالا هم از فرمت و نوع آموزشی که داشتیم و هم از تاپیک هایی که و عناوینی که انتخاب کرده بودم برای اینکه ازش بخونیم. و بعدش هم خب تقریبا همون زمان ما بود دیگه، یعنی اینترنت هم الان فکر کنم تولد 30 سالگی شو چند وقت پیش، یعنی فکر کنم الان اینترنت هم حالا 33 4 5، یعنی ما هم سن اینترنتیم یه جوری. و خب اون موقع مثلا تاپیک هایی که داشتی میدیدی و بحث هایی که داشتی میدیدی خب جای دیگه ای من پشنمو پیدا کردم و اون موقع بود که داشتم فکر میکردم که حتی چقدر مدرسه جای اشتباهیه برای پیدا کردن علایق آدما. و الان خب مثلا خیلی من به کازموز و به کائنات و اینا علاقه‌مند شدم، ولی همش به خاطر این یوتیوبای ویدیوهای یوتیوبه که خیلی 3D و رندرینگ های خیلی زیبا. یعنی بعضی موقع اینجوریه که ای کاش من الان تازه فهمیدم دنیا چجوری کار میکنه، چیزایی که حالا مثلا از زمان قدیم بوده، یا استوری تلرهای بزرگ دنیا رو میدونی، مثلا ما کارل سیگن یا مثلا چه میدونم برایان کاکس، که اینا رو ما نداریم. یعنی ما تو ایران داستان سرای علمی نداریم که دنیا ازش اینسپایر شده بود و آدمای خیلی زیادی و بچهای خیلی زیادی و باعث شد علاقه‌مند شدن. معلم دینی و یه آدم درب داغون حرفه فنی و نمیدونم یه آدم چلاق حرفه و فن و نمیدونم همش این تیپی بود و ما رو اصلا زده کردن هم مدرسه. و من فکر کنم یه همچین اتفاقی هم برات افتاد، چون تو میگی من درس خون نبودم ولی داری میگی به شطرنج علاقه داشتم، یعنی دنبال مثلا لش کردن نبودی. آره دقیقاً. یعنی من همه دوران از دبستان، راهنمایی، دبیرستان، دانشگاه کلاً به فکر علاقم بودم و انگار یه سایت پراجکت، یعنی همیشه یه سایت پراجکت اون علاقه چیزی بود که روش تمرکز کرده بودم. درس بود در کنارش، میخوندیم درس و من همیشه جایی که حساس میشد میخوندم، یعنی همین شد که مثلا دانشگاه خوب قبول شدم فلان اینا. چون مثلا تو دبستان اون لحظه ای که دیگه رسیده بود به امتحان تیزهوشان و فلان و اینا، مثلا چون میدونم 6 ماه دیگه شطرنج رو گذاشتم کنار رو مثلا جدی درس‌ها رو دنبال کردم که آقا تیزهوشان مثلا امتحانشو بدیم و قبول شیم. یا ولی خب مثلا دیگه وقتی شرایط حساس نیست و فقط درس خوندن همینجوری اول راهنمایی دوم راهنمایی، تو مثلا معدلت 15 بشه یا 20 بشه خیلی در آیندت فرقی ایجاد نمیکنه. من اون موقع یعنی وقتی میدیدم آقا اون درسه حالا خیلی هم چیزی نیست و خب علاقه اونجوری هم بهش نداشتم، به اون سایت پراجکت علاقه داشتم، خب میرفتم اون سایت پراجکت رو انجام میدم که تو دبستان راهنمایی شطرنج بود، توی دبیرستان شروع شد برنامه نویسی و روبوکاپ و اینا. آره. تو کدوم دبیرستان رفتی؟ و کدوم دانشگاه تو ایران؟ دبیرستان خیلی مهم نیست، دانشگاه تو ایران چی؟ کلا راهنمایی دبیرستانم تیزهوشان مشهد بودم دیگه. دانشگاه جالبه که یه جا شنیدم تو گفتی به یکی که از امیرکبیریا و شریفیا خیلی باشون حال نمی‌کنی. من هم امیرکبیری هم شریفی هم. من دانشگاه کنکور رو که دادم امیرکبیر قبول شدم، نرم افزار امیرکبیر. بعد تو دبیرستان خوارزمی داشتم، با خوارزمی زدم، یعنی 2-3 هفته رفتم امیرکبیر سر کلاس‌ها و اینا، بعد خوارزمی رو زدم و اومدم شریف. بعد لیسانس هم دیگه شریف بود دیگه، مهندسی نرم افزار شریف. ببین آره یادمه توی یکی از پادکست‌های همچین حرفی زدم. خب مسلماً شاید کلا بس دادن یه موضوع به همه چی خب کار غلطیه. منم مسلماً به خاطر تجربه آدمایی که حالا تو زندگیم قرار گرفتن، ولی کلا اتفاقی که افتاده بود، چیزی که من داشتم دیگه احساس دیگه اواخر داشتم میکردم تو اون برهه زمانی که داشتم تجربه میکردم با این تیپ آدمو کار کردن، خر برداشته بود بچه‌ها رو. یعنی دیگه فکر میکردن خیلی بارشونه، در صورتی که واقعا هیچی نمیدونستن. و حتی الان که یه سری از دوستای امیرکبیری یا شریفی الان خودم رو تو حالت فعلی دارم نگاه میکنم، اتفاقا خیلی اوضاع درستی ندارن. از یه اعتماد به نفس خیلی کاذبی
که حالا توی بازی خیلی هاشون عالیان ها، ولی خب حداقل یه سری هم از این ور من این اتفاقو دیدم. و یه اتفاق بدتر هم که افتاد این بود که من تمام دوستای خیلی خوبم که بچهای فوق العاده زرنگ و باهوشی بودن و رتبه‌های بالای کنکورم تو ایران گرفتن، محکوم شدم به رفتن رشته‌هایی که دوست نداشتن. یعنی من دوست خودم رتبه 1 ریاضی شد و 2 کشوری و مجبور شد که رفت یه رشته خوند که اصلا دوست نداشت، میدونی. ولی خب دیگه مثلا تو اگه دامپزشکی دوست داشته باشی، حیوانات خیلی دوست داشته باشی، علاقت هم اونجا بوده و اینجوری که آقا من از این موقعیتی که به وجود اومده من حتما باید برم مثلا چه میدونم مثلا برم ژنتیک بخونم، یا باید پاشم برم مثلا حالا تو دنیای ریاضی مثلا باید پاشم برم کامپیوتر شریف بخونم و نرفتم به اون سمتایی که دوست داشتن. و الان اتفاقا یکیشون هفته پیش تورنتو اومده بود پیشم، بعد از سالا داشتم میدیدمش و اینا، خیلی پشیمون بود از انتخاب رشته که اینجوری که کاش همون راهی که داشت توش بودم و ادامه میدادم، ای کاش رتبه کنکورم انقدر بالا نمیشد و با توجه اون فشار اجتماعی که روشون بود که آقا با توجه به این موقعیتی که داری باید بری این کارو بکنی. یعنی اصلا بعضی موقع داشتن آپشن اصلا خیلی چیز خوبی نیست. آره دقیقاً. من حالا خیلی شانس آوردم که توی دبیرستان با برنامه نویسی آشنا شدم و روبوکاپ و مسابقه و یعنی که خیلی برنامه نویسی زیاد میکردم. مطمئن بودم که میخوام برم کامپیوتر، یعنی کنکورم خیلی جاش مهم نبود. یعنی من اصلا انتظار تهران اومدن نداشتم، امیرکبیر و تهران و شریف اصلا بهش فکر نمی‌کردم، یعنی انقدر دور بودم از نظر اینکه فکر کنم رتبه کنکورم خوب میشه. ولی مطمئن بودم که میخوام برم نرم افزار، حالا نرم افزار مشهد، فردوسی، هر جا. خیلی انتخاب رشته برام چالنجینگ نبود، همه رو از اول تا آخر نرم افزار زدم، از شریف شروع کردم تا پایین. ولی آره دیگه کلا من بهم حالا این داشتیم صحبت میکردیم، این ساید پراجکت خیلی بیشتر خوش میگذره. یکی از دلیلاش اینه که کامیونیتی، میدونی اون کامیونیتی همیشه برام جذاب بوده که مثلا کلی دوستای شطرنجی و با هم دیگه سفر میرفتیم این ور اون ور. این خب خیلی برام باحال تر بود همیشه تا اینکه مثلا با درس و مدرسه. خب اونا که هستن، یعنی اونا همیشه دوستای مدرسه و اینا هستن، ولی این یه گروه جدیدی که با هم دیگه یه چیزی حال میکنیم انجام بدیم خیلی باحال بود. همون اتفاق دقیقاً تو دبیرستان افتاد. یعنی دبیرستان یه گروهی پیدا کردیم با هم دیگه، رفتیم روبوکاپ و روباتیک و برنامه نویسی یاد گرفتیم و چیزایی که خارج از درس بود. حالا اونقدرم خفن نبودیم که بتونیم درسمونم خوب باشه اونم خوب باشه. معدل مثلا دبیرستان من خوب نبود واقعا، ولی به اون ور میچسبیدیم و اونو دیگه حال میکردیم. تو تجربه استارتاپ زدن تو ایران هم داشتی درسته؟ استارتاپی که دیگه خیلی خیلی بچه بودم دیگه، مثلا 20 سالگی من اینا ساید پراجکت های توی دانشگاهه، یعنی همزمان با درس دانشگاه دوباره درس رو خیلی مثلا شل و اینا میخوندم. خیلی خیلی آره تو ایران من خیلی به استارتاپ زدن علاقه داشتم و اصلا میخواستم ایران بمونم و استارتاپ بزنم و شرکت خودم بزنم بعد لیسانس. و توی 20 سالگی شاید سال دوم دانشگاه بودم یه استارتاپ خرید گروهی شبیه نتبرگ و تخفیفان، اون موقع نتبرگ و تخفیفان 2 سال بود اومده بود مشهد، ولی نبود خیلی مشهد خبری نبود. من و داداشم گفتیم آقا همین ایده رو بزنیم و پیاده کنیم و که زدیم. مثلا شاید یه 6 ماه 1 سالی هم کار کردیم، ولی اینکه خب خیلی بچه بودیم، یعنی اصلا نمیدونستیم چه خبره در دنیای استارتاپ و اکزیکیوشن. من برنامه نویسیم خوب بود، اوکی سایت رو آوردم بالا، همه چی ردیف. از اون ور داداشم خیلی تو کار بیزنس و فلان و مثلا 30-40 تا جاهای تخفیف گرفتیم و فلان و اینا، ولی استارتاپ سختی بود. یعنی به عنوان کسی که هیچ تجربه هیچ شرکتی نداری اومدیم یه استارتاپ خرید گروهی زدیم که مثلا مارکت پلیس دیگه، تخم مرغ و تخم مرغ داره، از این ور یوزر نداری، از اون ور اونا رو چجوری آنبورد کنیم که بیان تخفیف بدن. و اینا که همه به کنار، ایران هم مثلا
ایران خودش به عنوان ایران 1000 تا چالش اضافه داره. مثلا چیزی که ما دیگه ناامیدمون میکرد این بود که مثلا یکی رو استخدام کردیم که توی بازاریابی و اینا کمکمون کنه، هیچ مثلا 1-2 ماه خوب کار کرد و فلان و اینا، یهو اومد گفتش آقا گریه زاری که من مثلا وضعم بده و فلان و 10 میلیون به من بدین و فلان، نمیدونم 5 میلیون 10 میلیون، خلاص از ما یه پول زیادی گرفت مثلا جلو اونو که گرفت کلا ول کرد. یعنی اصلا به عنوان بچه 20-21 ساله این چیزا رو که میدیدیم انقدر مشکلا پیش میومد دیگه کم کم فیل کردیم. همون به نفعت هم شد این اتفاق افتاد. کلا خیلی از این فیلیرها به نفع آدم شد. یعنی من از تک تک فیلام خوشحالم که نشد. حالا اگه بحثش هم چند بار کردم چرا، ولی کلا توی یه بازه زمانی همون موقع که داریم میگه به قول خودت تمام نکتبرگ و تخفیف هم تازه اومده بودن، کلا فکر کنم 2 تا استارتاپ جهانی بود. اولی که معروف ترینش بود گروپان بود که اصلا این شروع کرد و بعدش هم لیوینگ سوشیال بود که خیلی استار کردن. یعنی تقریبا از این بیزنس مدل ها شد، کلا چند تا بیزنس مدل وجود اومد که تقریبا همه دنیا اونا رو کپی کردن دیگه. که یعنی اصلا کلا ساختارش طوری بود که آیدیا بود و آیدیاشو میتونستی توی همه جا لوکالایز بکنی به اصطلاح. و نکته‌ای که داشت این بود که یکیش مثلا همین اوبرتوری بود، همین رایت شیرینگ اپا که شد نمونهش اسنپ و اینا توی ایران. این گروپانه اومد که فکر کنم تقریبا میونه تمام این چند تا که الان میخوام نام ببرم بدترینش بود، حالا دلیلش هم میگم. سفارش آنلاین غذا بود، بعد ای کامرس مثل آمازون توری گنده بود که حالا خیلی تابلو بود ولی روش‌های مارکتینگش و اینا نکته‌ای بود که به وجود اومد، و حالا یه سری اپ‌های دیگه، ولی گنده‌های بازی اینا بودن. الان هم که حالا تو دنیای فینتک و ایناییم. ولی اتفاقی که برای گروپان و لیوینگ سوشال افتاد که حالا با نازنین داشتم من توی پادکست قبلا راجع به این موضوع صحبت کرده بودم، حالا یه پادکست دیگه هم قراره باش داشته باشم از بعد از اینکه از ایران خارج شده، ولی اصلا یعنی از سایت گروپان، یعنی اخبار گروپان اصلا بیزنس خوبی نبود، به خاطر اینکه خرید گروهی خیلی ایده جالبی بود. تو فکر میکنی که مثلا میتونی بری به خاطر اینکه داری هولسل یا به صورت عام هم خرید میکنی هم میفروشی میتونی تخفیف‌های خیلی گنده بذاری، ولی اتفاقی که افتاد این بود که 1-2 سال اول ترکوندن، انقدی آدما استفاده کردن و خرید کردن و اینا، ولی خب مثلا به خاطر اینکه داری تخفیف یا سابسیدایز داری میکنی، به اصطلاح تخفیف گنده داری میذاری، احتمالاً تمام کسایی که دارن اون شرکتی که داره اون تخفیفو میده و حتی اون بیزنسی که داره این هزینه مارکتینگ میکنه و تا این مشتری‌ها رو جذب کنه مثل تخفیف و اینا، هزینه خیلی زیادی رو دارن عجیب میدن به امید اینکه مشتری‌های تکرارپذیر پیدا بکنن. یعنی آیا یه سری آدمی که دوباره خرید مکرر میکنه بیاد مثلا از یه استخری تخفیف بگیره، هزینه امتحان کردن و دیدن اون استخر رفتن یا این مکان جدید یا این بلیت یا اون تجربه کم بشه، بره اون رو تجربه کنه به امید اینکه مشتری ثابت شه. و توی نمونه‌های گروپان و لیوینگ سوشال این اتفاق نیفتاد. یعنی این بیزنس‌ها اتفاقا یه جوری یه سری آدمای کفخوابو جذب کردن که دنبال تخفیف بودن و اتفاقا اصلا پول خرج کن نبودن و یعنی آرگومنت و اساس قضیه این بود که با یه سری تخفیف تو این آدما رو به کلی تجربه آشنا می‌کنی به امید اینکه اینا بشن خریدارای ثابت، ولی نشدن. یعنی بعد از وقتی رفتن کوهورت اینا رو نگاه کردن بعد مثلا سالهای گذشته دیدن هیچ کدوم از این یوزرها مشتری که نشدن، هیچی. اصلا ریسرچ هم که کردن دیدن اصلا اینا جزء وضعیت اقتصادی خیلی خرابه. اینا آدمایی که دوباره تخفیفن، آدمایی هستن که دنبال دور زدنن، دنبال پول ندادنن، خلاصه یوزر بیس جذابی نداشت که میگم به نظرم خوب شد نکردید. دیدی که گروپان هم چه داستانایی نمیدونم یادت باشه یا نه سی اوشو عوض کردن و بیزنس مدل رو سعی کردن توییک کنن ولی هنوزم ادامه داره دیگه. به هر حال بیزنس جالبی هست خرید گروهی، ولی اون هایپی که اوایلش داشت و اونطوری نمود. نه اصلا ما همون موقع هم که زدیم و مثلا 6 ماه کار کردیم همین اتفاق افتاد. یعنی همون موقع گروپان داشت میرفت رو به پایین، یعنی اون هایپش تموم شده بود که فاست گروینگ نمیدونم کمپانی فلان بود و اینا. آره فاست گروینگ که دنیا بود اصلا. آره دقیقاً اون هایپ تموم شده و گروپان داشت میرفت پایین و ما هم همون موقع فهمیدیم. حالا من گفتم اتفاقای ایران و فلان یکی از دلیلاش بوده، یکی دیگه هم همین بود که اصلا
واقعا خودمون من و داداشم دوتایی فهمیدیم که آقا این بیزنس اصلا سودی نمیرسونه به جامعه. یعنی یکم این حالت برامون پیش اومد که آقا دقیقا همینی که میگی، این مشتریایی که میان از طریق ما تخفیف میگیرن مشتری سایت میشن، یعنی مشتری تخفیفن، مشتری اون بیزنس ها نمیشن. یعنی بیزنس ها هر چی تخفیف بدن اینا مشتری سایتن، اینجا تخفیف بذار، حالا اونجا تخفیف بذار، دنبال تخفیف های 90% 80%. این جور آدمان. واسه همین یه جورایی هم مثلا خورد تو ذوقمون که آقا ما اصلا بیزنسی هم که داریم راه میندازیم، انقدر استارتاپ و فلان و اینا، خیلی سودی به آدما نمیرسونه دیگه. ترکیب همه اینا بود دیگه که آدم ناامید میشه و ول میکنه کم کم. ولی آره دقیقاً همینجوری بود. دقیقاً. و میگم واسه همین خوب شد که نشد. خب تو چند وقته الان از ایران اومدی بیرون؟ گفتی فکر کنم 5 سال اولش. نه 5 سال توییتر کار میکنم، 1.5 سال هم داشتم مستر میگرفتم و اینترنشیپ، میشه 6 سال و نیم. خب تو چطوری از ایران اومدی بیرون؟ من لیسانس رو که گرفتم با اپلای دیگه، اپلای کردم دانشگاه های، حالا من داستانم اینه که تو دانشگاه با خانومم آشنا شدم. من گفتم اصلا نمیخواستم برم خارج، میخواستم بمونم ایران استارتاپ بزنم، ولی خانومم آلردی اپلای کرده بود و گرفته بود UCLA و اومده بود. حتی من لیسانسمو 5 ساله تموم کردم ولی اون 4 ساله تموم کرده بود و اومده بود UCLA. منم دیگه گفتم اوکی من میام آمریکا و آپشنام فقط دانشگاه‌های UCLA و اطرافش بود، یعنی لس آنجلس و اطراف لس آنجلس. و معدلم چون گفتم خیلی به درس اهمیت نمیدادم، خیلی خوب نبود و UCLA رو نتونستم بگیرم، ولی UC ریورساید گرفتم که 1 ساعتی لس آنجلس. و اومدم و از اول میدونستم که نمیخوام PhD بخونم. یعنی همه بچهای شریف میان PhD میخونن، من چون تو فاز استارتاپ و کار و شرکت و اینا بودم، اصلا اینجوری بودم که آقا من PhD بشینم 5 سال دیگه از الان PhD بخونم نیستم. اینه که اپلای کردم، اومدم 1.5 سال مستر. حالا مسترم روی ماشین لرنینگ بود بیشتر دیگه، درس‌ها و کورس‌ها و پروژه‌ای که انجام دادم. و در حینش یه اینترنشیپ پیپل هم رفتم. اون اینترنشیپ هم موضوعش ماشین لرنینگ بود، تیم اینفوسک بودم، ولی با ماشین لرنینگ یه کاری بکنیم که پکت هایی که مالیشزن، اکتیویتی که مالیشزه و مثلا یه باتی داره حمله میکنه به پیپل، اینا رو با ماشین لرنینگ تشخیص بدیم. پروژه اینترنشیپ هم این بود و همین. بعدش اومدم توییتر. اوکی، بعد تو یه مدت اینترن توی پیپل بودی و بعدش همونو رفتی توییتر؟ آره، به عنوان نیو گراد جوین شدم توییتر. میشه یکم پروسس اونجا برامون توضیح بدی؟ مثلا برای کسی هم که شاید براش جذابه بخواد بدونه چیکار کردی که تونستی بری اون تا اپلای کردی خیلی معمولی، بعد اینترویو گرفتی، اینترویو سشناش چطوری بود؟ ببین بذار یه سوالی یعنی اینطوری هدفم چیه رو بذار بگم. هدفم اینه که اصلا این پادکست رو من درست کردم به خاطر اینکه میخوایم تجربه آدمایی که رفتن توی این کمپانی‌ها رو بدونیم، چون توی ایران این تجربه ها رو ما داریم نمیشنویم و اگر تو رفتی به نظر من سورس خیلی خوبی میتونه باشی از شنیدن تجربیات آدمی که این مسیر رو رفته و این کمپانی‌ها رو دیده و این پروسه‌های اینترویو رو دیده و این نوع شرکت. اصلا برای منم جالبه، یعنی منم دوست دارم ببینم یه کمپانی خیلی بزرگ چطوری داره کار میکنه، چطوری اینترویو میکنن، چیا براشون مهمه، آدم از کجا پیدا میکنن، پروسس اچ آرش چجوریه، هیومن ریسورسینگشون چطوریه. دیگه ریشو قیچی دستت. آره ببین، من از حالا دید کسی که اپلای میکرد تعریف میکنم. خب باید همه چیز یه جورایی پرفکت باشه دیگه. مثلا رزومه باید، خیلی روی رزومم کار کردم که یه صفحه رزومه، نه بیشتر نه کمتر، همه خیلی فشرده خلاصه. مثلا هرچی ایمپکت و اینا داشتم و اون تو گذاشتم پروژه‌ای که انجام داده بودم و چیزایی که فکر میکردم برای اون شرکت مفیده. و این خیلی مهم بود که هر شرکتی که اپلای میکردم براش رزومه رو برای مخصوص اون شرکت تغییر میدادم.
یعنی مثلا اگر توییتر میرفتم تحقیق میکردم، توییتر اسکالا مثلا زبان اصلیش بود، من مثلا اسکالا با جاوا شبیه، جاوا رو توی اسکیلام می آوردم بالا، پروژه هایی که جاوا انجام دادم و میذاشتم و خیلی کمپانی به کمپانی رزومه رو تغییر میدادم. یه کار دیگه هم اینه که اصلا این شرکت های بزرگ اونقدر رزومه میگیرن که تو رزومه بفرستی احتمال اینکه بهت اینترویو بدن خیلی کمه، مگر اینکه مثلا چه میدونم استثنا داره، مثلا گوگل احتمالاً استثناء و گوگل خیلی اینترویو میده چون خیلی ریسورس داره و خیلی اینترویو میتونه بکنه، ولی اکثر شرکت ها مثلا مثل توییتر و پینترست و فلان، مخصوصا این میدل سایز ها، اینا خیلی ریسورس ندارن که بتونن با همه اینترویو کنن، ولی چون شرکت های جذابیان خیلی هم اپلای میگیرن، برای همین رزومه خالی هیچ وقت فایده نداره. یه کاری که من میکردم، حالا من توی توییتر خانومم، من که رفتم پیپل، خانومم آنایتا اون تو توییتر اینترنشیپ بود و اون منو ریفر کرد، یعنی اینترویو رو اینجوری گرفتم. ولی مثلا جای دیگم که اینترویو میگرفتم به هر ضرب و زوری میرفتم یکی از تو اون شرکت رو پیدا میکردم که آقا منو ریفر کن، یعنی این ریفراله خیلی مهم بود که یه کسی از تو شرکت تو رو تایید کنه و ریفرت کنه. بعد خلاصه پس ترکیب رزومه و ریفرال و اپلای آنلاین و یعنی همه اینا رو با هم انجام میدادم و این خیلی هم اپلای کردم، یعنی من یه گوگل شیت داشتم 100 تا کمپانی رو همینجوری نوشته بودم، تمام رولاشون، میدونی یعنی خیلی پروسه آسونی نبود، همه رو اپلای میکردم، همه رو رزومه مخصوص و این حرف، و از بین اونا مثلا بگو 10% رو اینترویو میگرفتم و میرفتم اینترویو میدادم. حالا اینترویو خیلی همه شبیه هم بود، روتین بود، مخصوصا برای نیوگراد. بعضی کمپانی‌ها مثل گوگل و فیسبوک همش الگوریتم بود برای مهندس نرم افزار، یعنی 4 جلسه 4 تا 45 دقیقه الگوریتم، به 2 تا سوال میدن، همونجا باید حل کنی. یه سری شرکت اونا خیلی الگوریتم بیس بودن و حالا بیهیویرال هم که یه قسمت از مصاحبه بیهیویرال همیشه با یه منیجری یا یه تیم اینجوری. توی توییتر یکم خاص‌تر بود، متفاوت‌تر، چون کمپانی کوچیکه تو توییتر برای یه تیم اپلای میکنی، گوگل و فیسبوک برای کل کمپانی اپلای میکنی، میگی آقا من میخوام بیام گوگل، اول مصاحبه رو میکنی، باهات مصاحبه میکنن، میگن اوکی این خوبه، حالا تیم مچینگ بکنیم. توی توییتر برای تیم اپلای کردم، آقا این تیم این رول رو میخواد، یه نیوگراد باز کرده، برای اون رول اپلای کردم. مصاحبه توییتر هم حالا اتفاقا توییتر هم یکم بالاتر بود، چون یه جلسهش یه سشن 45 دقیقه 1 ساعتش الگوریتم بود، یه سشنش ماشین لرنینگ بود و یه سشنش هم سیستم دیزاین بود، یعنی سیستم دیزاین، ماشین لرنینگ، الگوریتم، و یکیش هم که با منیجر صحبت میکنی و بیهیویرال. و آره دیگه این پروسه رو که انجام دادم و مصاحبه خوب شد و بعد دیگه با منیجر دوباره صحبت کردم و آفر رو دادم دیگه. این نکته که گفتی من چند بار تو پادکست راجعش صحبت کردم، خیلی نکته مهمیه که همه یه دونه رزومه درست میکنن، همه اونو اپلای میکنن و همه شرکت ها، و من اینطوریم که آقا رزومت باید اسپسیفیک مال اون شرکت باشه، مال اون کمپانی باشه، نسبت به اون روله باشه، حتی به قول خودت اوردر اون اسکیلایی که داری نسبت به اون که اون کمپانی چی کار میکنه باید متفاوت باشه و خیلی چیز ساده و مشخصه، ولی نمیدونم چرا این همه آدم اینو جدی نمیگیرن. البته اونایی که مثل تو جدی میگیرن، اونایی که واقعا تو کار گرفتن هم جدی نیستن دارن نمیگیرن و قرم میزنن از اینکه چرا کار نیست یا چقدر سخته کار پیدا کردن، و به نظر من نکته حائز اهمیتیه. خب بعد رفتی توی توییتر به عنوان یه آندرگراد، اکسپکتیشناش و اون سطح انتظاراتی که از یه نفری که تازه از دانشگاه اومده بیرون چقدر بود؟ یعنی تو رزومه‌ای که داشتی، خب ایران درس خونده بودی، به اضافه این که دانشگاه رفته بودی و به قول خود تجربه‌ای کاریت هم که مثلا توی ایران بوده و اینا، تو بیشتر سایت پراجکتات بودن که به کمکت اومدن، درسته؟ نه تجربه
حرفه‌ای. چون تو ایران هم همیشه دیگه آقا یه شرکتی که بیمه برات رد میکنه و اینا، من هیچ وقت اینا رو واقعا نفهمیدم. یعنی اینجوری که چقدر جامعه ما رو مثلا توی شرکت بزرگی کار بکنی که مثلا برای رزومت خوبه و اینا، در صورتی که اصلا دنیا اینطوری کار نمیکنه، میدونی. و من نمیدونم چقدر الان کارهایی که تو داشتی تو ایران به صورت رسمی میکردی به رزومت کمک کرد نسبت به اون کارهایی که سایت پراجکتات بوده. یعنی تو گیت هاب پابلیک داشتی میتونستن ببینن مثلا سایت پراجکتاتو، این چه پروژه‌ای بوده که تو رو کمک کرده به عنوان کسی که تازه از دانشگاه فارغ التحصیل شدی توییتر بگه اوکی به درد من میخوره، به جای یه آدم با تجربه‌ای که توی کمپانی اسمی بوده؟ ببین گیت هاب پابلیک هم داشتم ولی برای همین مصاحبه ها درستش کرده بودم. یعنی 2-3 تا پروژه سایت پراجکت هم و اوپن سورس سایت پراجکت هایی که مثلا چون توی یه کورسی یه پروژه انجام دادم اون مثلا رو گیت هابم بود. خب ولی مثلا لینک گیت هاب و اینام توی رزومم بود که آقا اگه میخواین ببینین کیفیت کد من چی جوریه اونجا هست. ولی نکته اینه که به پوزیشن ربط داره دیگه. یه کمپانیا پوزیشن نیو گراد هم دارن، یعنی انتظار عجیب غریبی از کسی که نیو گراده ندارن جز این که تواناییشو داشته باشه، میدونی. یعنی تو خوب باشی که اون خیلی توی پروسه اینترویو، یعنی خیلی پروسه اینترویو مهمه. خب یعنی 2 بخشه کلا، یکی این که تو اینترویو بگیری که اون قضیه ریفرال و فلان و اینا که در نهایت یه منیجری یه هایرینگ منیجری خوشش بیاد از رزومه تو و اینکه فکر کنه آقا این احتمالاً قویه، که ترکیب دانشگاه و اینا میتونه باشه، سایت پراجکت باشه، همین که میگم اسکیلایی که اونا نیاز دارن رو توی رزومت ببینن. این خیلی مهمه. یعنی ما خودمون، حالا من خودم توی این 5 سال خیلی مصاحبه کردم، وقتی میبینیم یه کسی تجربه مثلا خیلی یکم حتی به کاری که ما داریم میکنیم داره، خب خیلی اصلا اینجوریم که این مثلا ریکامندیشن سیستم میدونه چیه، این مثلا اینو میدونه چیه، پس علاقه داره، پس احتمالا خیلی سریعتر آنبورد کنه و اینا. یه بخش مصاحبه گرفتنه، ولی از موقعی که مصاحبه رو میگیری دیگه قضیه اون سایت پراجکت و اینا تموم میشه. چون مصاحبه ها خیلی سنگینه، 5 جلسه بک تو بک مثلا 8 تا سوال داری حل میکنی، هر سشن 2 تا 3 تا سوال، و اینکه اصلا تو چی جوری اون سوال رو حل میکنی، وقتی داری حل میکنی باید توضیح بدی مسیر فکریت چیه فلان. یعنی خیلی به تواناییت ربط داره و اونو میسنجن و خب برای اون باید خیلی آماده شی. یعنی من اصل آماده شدنم برای اینترویو این بود که مثلا 200 تا سوال لید کد حل کنم، نمیدونم چند فلان قد سیستم دیزاین بخونم، اونا رو حل کنم. و حتی اینم خیلی برام مفید بود که مثلا با توییتر که مصاحبه میکردم میدونستم که آقا این تیم توییتر احتمالاً یه سوالی درباره توییتر میپرسه. یعنی مثلا میگه آقا این هوم تایملاین توییتر رو دیزاین کن، و من قبل مصاحبه به اونم فکر کردم که آقا این دیزاین این ماشین لرنینگ که اونجا مثلا به کار میخواد بره این چیه، یکم برای دقیقاً مسئله‌ای که اون کمپانی باهاش درگیره آماده شدم و دیدم دقیقاً کمپانی‌ها همینو میپرسن. یعنی مسئله‌ای که خودشون دارن حل میکنن همونو میکنن، سوال و از تو میپرسن. ولی آره ترکیب سایت پراجکت و اینا. حالا احتمالاً تو مشکلی که باشون سر کله میزنی با مشکلی که ما هم سر کله میزنیم میتونه خیلی شباهت زیادی به هم دیگه داشته باشه. چون کمپانی هم که ما درست کردیم بتر مود یه کمپانیه که عملاً ما داریم سعی میکنیم که این سوشال نتورک ها و تکنولوژی سوشال نتورک ها رو دموکراتایز کنیم و بدیم به همه کمپانی‌ها. یعنی اگه یه کمپانی بخواد یه چیزی شبیه ردیت یا شبیه توییتر یا شبیه فیسبوک گروپس یا شبیه کورا، شبیه لینکدین داشته باشه، بتونه از این تکنولوژی استفاده کنه. و داریم یواش یواش هم انقدر دیگه فیچراشو زیاد می‌کنیم، مثل حالا استوری گذاشتن و اینا، که همه کمپانی‌ها بتونن برای خودشون سوشال نتورک خودشون درست کنن. چون خیلی‌هاشون دارن از این کمپانی گنده میرن و براشون اون مال خودشون رو به عنوان کامیونیتی خودشون درست میکنن و از یک کامیونیتی اکسپکتیشناشون از یک کامیونیتی این رفتارهایی که این سایت‌های سوشال نتورک دارن، مثل داشتن فیدی که داشتن فید اندلسه که بتونن همینطوری فیدشون رو لود بکنن، بتونن
مودریشن منیجمنت داشته باشن، بتونن مثلا سیستم کامنتینگ داشته باشن، اون سیستم لایک و اینا رو داشته باشن. و خیلی هم مشکلای سختیه، یعنی همین داستان این که یه لایک میزنی این لایک استور بشه و نمیدونم فیدت به صورت ریل تایم هی بیاد بالا بدونی که صفحت بخواد ریفرش بشه. حالا شاید در اسکیل یه وبسایت ساختن همه بگن وای این که کاری نداره، اینو که با نکست جی اس میتونی بکنی، هم میتونی با این بکنی، این که وای مثلا اگه چیکار دارن میکنن. ولی وقتی اینو ما رو اسکیل داریم انجام میدیم، مثلا از تکنولوژی‌های مثل کافکا داریم استفاده میکنیم، آپاچی کافکا برای ایونت منیجمنت ها و برای ایونت ها رو استور کردن، یا مثلا برای انالیتیکسمون داریم از پینو استفاده میکنیم و واقعا چالنجینگه. یعنی اصلا فقط کانفیگ کردن اینا یه آدم اکسپرتی رو میطلبه. بنابراین تا حد خیلی زیادی کانکت میکنم با تیپ مشکلایی که داری باشون سر و کله میزنی. حالا تجربه تو توییتر چطوره؟ کمپانی باحالیه، مشتی تجربت. تو زمانی رفتی که اون موقع سی اوش جک دورسی بود، درسته؟ آره. یعنی جک دورسی خودش رفته بود دوباره هم برگشته بود. جک دورسی فاوندر توییتره که حالا من خودم خیلی اسپریچوالی طورم فالوش میکنم. خیلی فکر کنم کمپانی رو از چنگش در آوردن توی بازه زمانی و نرفت، یعنی با توجه که کمپانی پابلیک شد و اینوستمنت های جای کشورهای مختلف رو گرفتن و فکر کنم خیلی هم اینوستورهای سعودی و اینا دارین و اینا خیلی سعی کردن ایمپکت بکنن و بعدش هم واقعا قضیه جدی شد. یعنی واقعا احساس میکنن، یعنی فکر کنم تو آمریکا واقعا احساس میکنن که این سوشال نتورک ها، سوشال میدیا خیلی تونست تأثیر بذاره روی سیاست و روی انتخاب رئیس جمهور و این داستانا. و من یادمه که اون زمان جک دورسی خیلی علاقه داشت توییتر رو به یه سمت دیگه ببره، ولی به یه سمت دیگه رفت. یعنی فکر کنم جک دورسی خیلی حالت پروتکل میدید اینا، یعنی شبیه مثلا خط تلفن هست، مثلا چجوریه که مثلا خط تلفن همه دارن با هم دیگه صحبت میکنن، تو به کسی که پشت تو که به شرکت مخابرات نمیتونی گیر بدی آدما چجوری دارن ازش استفاده میکنن. جک دورسی اینو به صورت یه چیزی شبیه پروتکل نتورک اینطوری میدید، ولی اصلا رفت به یه سمت دیگه و خیلی اومدن شروع کردن روش کنترل کردن و اینا و بعد دوباره برش گردوندن. و تو اون بازه زمانی برگشتی که جک دورسی دوباره برگردونده بودن. پس آره، جک دورسی 2015 برگشت، من 2018 جوین شدم، یعنی 3 سال بود که جک دورسی سی ای او کمپانی بود و منم از موقعی که اومدم تا نوامبر 2021 همچنان جک دورسی بود سی ای او که بعد استپ داون کرد. ولی همین که میگی دیگه، آره خیلی حالا کمپانی که خیلی باحال و مشتی و من خیلی حال میکردم از اول و مثلا دلیل اینکه 5 سال اونجا موندم، حالا چه از نظر فنی و تکنیکالی و رول خودم که هی عوض میشد و پیشرفت میکردم و اینا، چه از نظر کمپانی به عنوان کمپانی که داره یه تأثیر خیلی بزرگی میذاره و همین که میگی دیگه سیاست و فلان، یعنی همه آدمای بزرگ دنیا، رئیس جمهورا فلان دارن تو توییتر با هم دیگه حرف میزنن. اصلا ایمپکتش خیلی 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 زیاده. من همین الان هر وقت فکر میکنم که مثلا توییتر رو مثلا ببینم آپشن دیگه چیه، خیلی سختمه که مثلا یه کمپانی دیگه پیدا کنم که از نظر مینینگفولی کاری که میکنم همونقدر مینینگفول باشه. ولی آره این قضیه که توییتر خیلی سیاسی شد، یعنی همیشه صدر اخباره دیگه، همیشه همه نیوز همش فلان، ترامپ مثلا تو توییتر اینو گفت فلان، همش سردر نیوز و فلان و اینا، و این یکم کلا کار رو مخصوصا برای سی ای او سخت میکنه که انقدر فشار روت باشه از جهت‌های مختلف، حزب‌های مختلف سیاسی و اینا. و حتی دوبارم جک دورسی که مثلا 2021 رفت کنار، به نظرم همون بود، یعنی همین داستان این که آقا کارشو نمیتونست بکنه چون کمپانی پابلیکه و وقتی کمپانی پابلیکه سریع حزب سیاسی مثلا میاد یه بخش زیادی از کمپانی رو میخره که مثلا فشار میاره رو سی او که آقا این کارو بکن اون کارو نکن اینجوری. و من که اونجا بودم شاید مثلا تاریخاش خیلی یادم نیست ولی مثلا 2020 شاید 2020 یا 2019 یه گروهی اومدن یه عالمه سهم از توییتر خریدن و قصدشون فقط به قصد این بود که جک دورسی رو اخراج کنن و جک دورسی رو جایگزین کنن. و همون موقع خیلی
توی کمپانی این در جریان بود. جک دورسی با ما کامیونیکیت میکرد، ایمیل میزد که آقا اینجوریه اونجوریه و در نهایت جک دورسی هم رفت مثلا دوستای خودش رو آورد و اونام اینوست کردن و نذاشتن اونقدر تعداد از صندلیای هیئت مدیره بره به اون گروهی که میخواستن جک دورسی رو بندازن بیرون. ولی همین که میگی جک دورسی هدفش همیشه این بود که یه چیز پروتکل مانندی بزنه. حالا این جالبه، من وقتی جوین شدم 2018 همون چند ماه اول یه ایونتی گرفت، یه ایونت خیلی بزرگی و ایونت وان تیم و کل کمپانی اون موقع 4000 نفر بودیم از تمام جهان، آوردمشون همه رو تو سان فرانسیسکو، از ژاپن و نمیدونم سنگاپور و برزیل، هر جای تیم بود کل تیم اومدن سان فرانسیسکو یه هفته و یه ایونت. من تازه شروع کارم بود، اصلا خیلی برام جذاب بود این قضیه که یه ایونت اینقدر بزرگ و اینقدر باحال. حالا توی اون ایونت جک دورسی شروع کرد ویژنش رو نمیدونم برای که توییتر 3 سال 5 سال آینده چی بشه و بعد گفتی دیگه جک دورسی هم خیلی اسپریچوال و خیلی یه کاریزمای یه جور خاصیه که اصلا آدم فکر میکنه این توی دنیای دیگه است. مثلا چونم یه وعده در روز غذا میخورد یا نمیدونم روزی 2 ساعت مدیتیت میکرد و فلان، بعد حرفم میزنه اصلا اون ویژنه به جان و دل من میشست. بعد گفتش ویژنمون اینه که توییتر بشه the public conversation layer of the internet. یعنی ما قراره اگر هر کانورسیشنی توی توییتر توی دنیا توی اینترنت ایجاد میشه برقرار میشه باید روی در بستر مثلا توییتر باشه. این ویژن کمپانی که دقیقاً همینه که میگه، یعنی پروتکل مانند یه پروتکلی مثل ایمیل که ایمیل یه پروتکل، حالا در بستر اون جیمیل داریم، یاهو داریم فلان. الان هم همونو در نهایت که از توییتر رفت همونو داره اجرا میکنه دیگه. از این ور بلو اسکای همینه دیگه. بلو اسکای پروتکلیه که برای سوشیال میدیا. و آره، حالا از موقعی که جک دورسی رفت دیگه آرامشم تو توییتر باش رفت. یعنی دیگه هیچ. تو پس خیلی حالا فن منظورمه که یعنی سابسکرایب میکردی به نحوه لیدرشپ جک دورسی؟ ببین جک دورسی خیلی اینسپایرینگ بود، یعنی مخصوصا حالا من خودم مثلا درونگرا و این حالت هم جک دورسی هم دقیقا همین بود. یعنی خیلی جک دورسی رو به عنوان یه الگویی میدیدم که واو، مثلا آخه همیشه قبلش مثلا تو جامعه همه میگن آقا باید برونگرا باشی، آقا باید نتورک کنی، این همه آشنا داشته باشی فلان این حرفا و نتورک قوی داشته باشی بخوای پیشرفت کنی و اینا همه چیزایی که با یه درونگرا در تناقضه. یعنی خیلی کار برای یه کسی که درونگراه و بخواد این کارا رو بکنه سخت‌تره با کسی که برونگراه. و من مثلا اینو میدیدم که جک دورسی با این حالت درونگراییش اومده شده CEO توییتر و انقدر خوب همه رو اینسپایر میکنه و نمیدونم ویژن همه رو تاچ میکنه، ویژن خیلی قوی داره. خیلی برام جذاب بود. یعنی جک دورسی رو من خیلی دوست داشتم. و حالا دنیا تحت زیر سلطه ایلان ماسک چطوره؟ اصلا 180 درجه فرق کامل. یعنی یه کمپانی بود شد یکی دیگه که الان دیگه حالا ریبرندم کردیم به ایکس. یعنی اصلا کاملا یه کمپانی دیگه است و از این رو به اون رو. کمپانی جک دورسی کالچرش خیلی خیلی مثلا شبیه گوگل بود. خب خیلی ریلکس بود، نه اینکه حالا خیلی خیلی ریلکس، ولی مثلا فشار شدیدی رود نبود. هیچ وقت مجبور نمیشدی ویکند کار کنی، مجبور نمیشدی اوور آورز کار کنی. و حالا کمپانی هم شده بود 8000 نفر بزرگ، هر کسی دیگه یه تیم کوچیکی و یه کاری میکردیم. ایلان ماسک که اومد خب اولا که زد قلقم کرد. یعنی 8000 نفرمون الان فکر کنم تقریبا 1000 نفریم، یعنی کسی نمونده، خیلی تیما کوچیک شدن. و یه فرق اساسیش اینه که جک دورسی داشت کمپانی که حالا 4000 یا 8000 نفرن و مثل یه کمپانی بزرگ اداره میکرد، بیگ کمپانی مثل گوگل.
و یه عالم هایرارکی منیجر داشتیم و همه چی شبیه گوگل بود فرض کن. ولی ایلان ماسک اومد کردش استارتاپ. یعنی ما الان انگار تو استارتاپ توییتر 2 یا ایکسیم و یه استارتاپیه که ایلان ماسک سی ای اوشه. 250 میلیون دیلی اکتیو یوزر مثلا داریم و باید یه عالم پروداکت بسازیم، همینجوری هفته به هفته شیپ کنیم. خیلی داینامیک متفاوته دیگه. یه استارتاپ داینامیکش با یه کمپانی بزرگ چقدر متفاوته این همینجوری. و جک دورسی خودش دوست داشت که ایلان ماسک سی او بشه. یعنی اینطوری نبود که این دوتا آدم بخوان با هم مشکل داشته باشن. دوتا رفیقن و فکرم میکنم که اصلا خود جک دورسی به بورد ایلان ماسک رو ریکامند کرده بود. درسته؟ آره، حالا اونشو نمیدونم که ریکامند کرده بود یا نه، ولی جک دورسی همیشه حمایت کرده. یعنی همون موقعی که داشت خرید انجام میشد، جک دورسی مثلا توییت کرد که به نظر من ایلان ماسک تنها راه نجات توییتره، یعنی جز این توییتر نجات پیدا نمیکنه. و حالا همینایی که صحبت کردیم دیگه، یعنی جک دورسی میگفت آقا کمپانی که پابلیکه تو هیچ کار نمیتونی بکنی. کمپانی که باید هر 3 ماه یه بار به وال استریت جواب پس بده، این همه اینوستور روشن و این همه فشار سیاسی از همه طرف و میخوان کمپانی رو تیک اوور کنن فلان فلان، این مثلا ما هیچ کار نمیتونیم بکنیم. هر کار میخوایم بکنیم هیئت مدیره جلومونو میگیره یا فشارا جلومونو میگیره. و واسه همین میگفت که آقا با اینکه از نظر مدیریتی زمین تا آسمون فرق دارن، ولی آره رفیقن. و ایلان ماسک خیلی جک دورسی رو قبول داره، خب جک دورسی هم خیلی ایلان ماسک قبول داره و آره دیگه گفت تنها راه حل اینه که ایلان ماسک بیاد کمپانی رو پرایوت کنه و بعد اون اتفاقایی که باید رو توی توییتر رقم بزنه. خب ببین، حالا طبق تو این زمان داستان مدیریتی ایلان ماسک و نحوه ران کردن شرکت خیلی خیلی الان تو دنیای تک کامیونیتی باب صحبت هاست. و اتفاقی که افتاد این بود که خب ببین، اولا تو بازی زمانی که شما رفتین توییتر به اصطلاح کمپانی خیلی چاق و فت و اسلو بود. اصلا ایلان ماسک اگه میتونست تسلا رو هم پرایوت کنه میکرد، که یه بارم مثلا تو داستانه تو توییتر هم این یه نمه ریز اومد که من شاید کمپانی تسلا که دهنش سرویس کرد SEC و اینا که برو بابا چی میگم اصلا، چون سهام‌ها و اینا هم تاثیر میذاشت، تو نمیتونی پابلیکلی با یه توییت بتونی مثلا رو سهام‌ها تاثیر بذاری. و واقعا این اتفاق افتاد. بعد اگر خاطرت هم باشه، حالا خیلی گذشته نیست، بعد از داستان کرونا و بعد از این داستان منتظریم که این اتفاق ریسشن و این رکود اقتصادی شکل بگیره به خاطر کرونا، که این هم ما رو ترسوندن و گفتن و اینا. حالا تا حدودی شد، تا حدودی هم هنوز اون میگن هنوز اتفاق گنده هنوز نیفتاده، ولی یه جوری هم انگار از بیخ گوشمون گذشت. ولی دنیا اینطوری شده بود که طوری که ما اصلا استارتاپ ها رو یاد گرفتیم که چطوری کار میکنن، اینطوری بود که یه سری کمپانی ان تو یه پروداکت مارکت فیت خیلی کوتاه و ریس پیدا میکنی، سوراخو که پیدا کردی مثلا همون اوایل اوبر و نمیدونم این پینترست و اینا، تو به شدت هزینه میکنی اصلا به درآمدزایی و مانتایز کردنش فکر نکن. اقتصاد آمریکا توی دنیای استارتاپاش اینطوری بود. یعنی اوبر هم تا الان هنوز ضررده هست، اسپاتیفای هم هنوز ضررده هست و کمپانی بزرگ دنیا همه ضررده هستن تقریبا خیلیاشون توی این دنیای استارتاپ ها. و این انگار سوراخ بازی اینجوری بود، برو ریس کن از تا زمانی که رشد داری نشون میدی مهم نیست، به خاطر اینکه راههای مانتایز کردن، راههای پول درآوردن زیاده. وقتی تو یه ترافیکی داری، یه یوزر بیسی داری، نه حالا پول از توش میشه درآورد راحت، خیلی نگران این قضیه نباش. تا بعد دیگه این داستانه اقتصاد این افتاد که الان تمام فرمولا عوض شد، یعنی تمام کتابای بیزنسی هم دارن عوض میکنن یه جورایی دیگه. تمام شد اون امریکن دریم و تمام شد اون دنیایی که میتونستی بری پولای گنده ریز بکنی و با یه آیدیا و با یه MVP و الان دوباره بحث بوتسترپ کردن و دوباره بحث زیر فشار سرمایه گذار نرفتن و دوباره اصلا کی گفته از همون روز اول باید سودده باشی و دیگه این حالتهای طبیعی و نچرال نیست.
نمیشه انقدر سابسیدایز بکنی و هلتی نیست، به اصطلاح بیزنس سلامتی نیست. و ایلان ماسک یه جورایی همه اینا رو اثبات کرد. یعنی کارهایی که اتفاق افتاد این بود که هیچ کسی جرئتی نداشت کمپانی 8000 نفره رو بکنه 1000 نفر، چون وقتی که این کرونا تموم شد و این داستان رکود اختصاصی داشت زمزمش اتفاق میافتاد، ما از سمت اینوستورهای خودمون ایمیلایی که میگرفتیم، من ایمیل‌ها رو دارم، یعنی ایمیلایی که اینجوری بود که ما از الان بهتون میگیم سال آینده سال فوق‌العاده خونی و بدی خواهد بود، از همین الان اصلا اینطوری بود که آقا رشد و مشت رو ببوسید بذارید کنار، همین که فقط زنده بمونیم، نه در سال آینده نه از اینوستمنت خبریه، نه از پول خبریه، نه از رشد خبریه و فقط زنده بمونین و تا جایی که میتونین هزینه‌هاتون رو کم بکنین و کاستاتون رو بیارین پایین، که اصلا بهانه‌ای شد که همه کمپانی‌ها دیگه شروع کنن به دیگه آقا وقت اصلاحه، میدونی، و شروع کردن آدماشونو اخراج کردن، مدیرا رو اخراج کردن، کمپانی‌ها رو سبک کردن، چون دیگه این کمپانی دیگه خیلی کسی بهشون نگاه نمی‌کرد ببینه چقدر اینا افیشنتن و چقدر دارن تمیز کار میکنن و چقدر دارن با سرعت و چابک کار میکنن. پول بود و تیمای گنده بودن و دیگه به اصطلاح کمپانی‌ها لش شده بودن. تا حالا یه فیچری بخوای بزنی 8 ماه طول می‌کشید، یه سال داشت طول می‌کشید و اینا. و سرمایه‌گذارا هم اینطوری بودن که آقا cut fast and deep، یعنی هم سریع، یعنی مثلا توی یه سال با تو 3 تا راوند آدماتون اخراج نکنین، هر بار 50 نفر یهو برو 3-4 هزار نفر اخراج کن. ولی یکی سریع خیلی فیسبوک این کار رو انجام داد و بعدش توییتر. ولی همه کمپانی‌ها نمیتونستن، زیر فشار ایمپلویاشون بودن، آدماشون بهشون داشت فشار می آورد و نمیذاشتن که این اتفاق سریع بیفته، تا یکی مثل ایلان ماسک اومد که انگار با یه جرأت و با یه زور و با یه شاخبازی یه کاری کرد که کرکوپر و فک که همه اومد پایین. یعنی حتی این ریبرند کردن اسم توییتر که حالا شاید دوست دارم راجعش بشنویم که ببینم تو به عنوان کسی که از داخل داری قضیه رو میبینی چیکار میکنی، ولی عوض کردن اسم، مثلا برمی داشتن قدیم کمپانی مثلا 7-8 تا ایجنسی می آوردن و انواع بررسی ها میشد و یوزر اینترویو میشد و آیا تاثیر تغییر برند بر این میدونی کلی انقدر فقط پیپر میذاشتن روی دفتر تو اتاق سی او که آقا به این دلیل و به این دلیل، یاری که آقا ول کنین این مسخره بازی ها رو، اسمو اصلا عوض میکنیم. یا اصلا خیلی آرگیو میکنن که ولیوی از ساختن یه چیزی مثل توییتر که برای ایلان ماسک شاید بخواست از اول بسازه کاری نداشت، یوزر بیس رو خریده و برندینگو، ولی چی شد که برندینگ رو انداخت بیرون. که حالا ما میدونیم مثلا اکس داستان داره از قدیم، یعنی از زمان پیپل ایلان ماسک تو ذهنش بود یه چیزی شبیه ویچاتور بسازه و اینو الان به عنوان یه اکسلریشن یا یه لولی به عنوان اینکه میتونم خیلی سریعتر این دمو بندازم جلو، یعنی پیپل و توییتر رو بهونه کرد تا بتونه یه پروتکل یا یه تکنولوژی یا یه سیستم شبیه ویچتی که تو بتونی تمام پیمنت‌ها تو توش انجام بدی، تمام کامیکیشن‌ها تو انجام بدی، بتونی برای دوستات راحت پول بفرستی، همه کارا راحت توش بکنی و یه همچین چیزی میدی. ولی حالا این حرفی که خواستم بزنم و که حالا داشتم میگفتم این بود که توی دنیای بیزنسی یا توی این دنیایی که الان ما توی دنیای استارتاپ هستیم و با اینوستورهای سیلیکون ولی داریم کار میکنیم، ایلان ماسک الان به عنوان یه رول مدل که دیدی آقا میشه سریع کار کرد، دیدی میشه خایه داشت یهو بزنی پری تو حلق خودم که میتونی 90% کمپانی‌ها یهو مثلا قلقم بکنی بره، دیدین برای عوض کردن اسم و اینا نمیخواد انقدر مته به خشخاش بذاری و پاشی بری مثلا کلی ریسرچ و اینا انجام بدی، دیدی، یعنی یه دیدی الان توی این دنیای تک کامیتی تک بین کمپانی گنده ها اتفاق افتاد که یه دل و جرأتی هم به کمپانی داد. اصلا یهو الان میگم پست ایلان ارا، یعنی الان نوع منیج کردن و ردیف کردن کمپانی از زمان ایلان به بعد یه جرأت خاصی به آدما داد که آقا سریعتر میتونی خیلی فست‌تر بری جلو. چون واقعا هم توییتر کمپانی کندی بود، یعنی ماهایی که تو توییتر از سال‌ها هستیم کی یه فیچر نداد ما که چی ندیدیم، احتمالاً همش دت و اپتیمایز و از این مسخره بازی‌ها که من خودم در جریانم. نمیشه آقا این کارو می‌خوای بکنی، نمیشه، اول باید بریم برگردیم کل این دیتایی که از قدیم داریم بعد از اول پرداخت کنیم تا تازه بتونیم بریم این چیزا رو بزنیم. ولی می‌خواستم همین رو فقط بگم که این اتفاقی که شاید خیلی دشمن پیدا کرد ولی از طرف یه سری از آدم‌ها هم داره ستایش میشه. ستایش نه حالا به معنای اینکه تو کار خیلی مشتی و درستی کردی، ولی
دیدی که توییتر از بین نرفت، دیدی که توییتری و یواش نشد، دیدی که 8000 نفر نمیخواست و حالا ولی میدونم که کلی از آدمای توییتر هم شاکی شدن دیگه، یعنی کلی از بر بچه‌ای که اخراج شدن دیگه اصلا دشمن خونی شدن با ایلان ماسک. آره ببین آره همه اینایی که میگی درسته دیگه. خیلی ایلان ماسک یه کارایی میکنه که میمونی دیگه. هیچ کی تو دنیا جرئت نداره این کارا رو بکنه و وقتی که ایلان ماسک کرد تو توییتر حالا کارهای مختلف، تازه همه دل و جرأتش رو پیدا کردن که این میشه، اصلا کمپانی رو باید اینجوری منیج کنی. مثلا چرا مثلا توییتر که زد تمام منیجر لیرها رو حذف کرد، منیجمنت لیرها رو، و کمپانی رو فلت کرد، خیلی از روش کپی کردن. نمیدونم منیجرز کمپانی‌ها اینطوری شده بودن، مدیرا داشتن مدیرا رو مدیریت میکردن. دقیقا. من شاید یه بار شمردم فاصله من تا جک دورسی از نظر تعداد منیجر بینمون فکر کنم 10 تا یا 13 تا بود. الان ایلان ماسک اسکیپ منیجر من، یعنی دو تا منیجر فاصله داریم. اینقدر فلت شده، یعنی کلا همه رفتن. ولی خب حالا به قول خود ایلان ماسک میگه توییتر رو که گرفتم یه هواپیمایی بود که موتورش خاموش شده بود، بالش آتیش گرفته بود، داشت سقوط میکرد. یعنی وضع اقتصادی، این که گفتی از از بیخ گوش گذشت، از بیخ گوش نگذشت. وقتی وضع اقتصادی واقعا خراب بود و 25 میلیون دلار روزی مثل که برن میکرد اگه درست یادم باشه، روزی. من یه همچین چیزی شنیدم، خود ایلان ماسک توییت کرده بود. آره روزیشو نمیدونم، ولی آره اوردر سالیانش مثلا 3 بیلیون ورسس 6 بیلیون بود، یعنی خرج 6 بیلیون درآمد. ما تیله بازی میکنیم در اصل من اینجا. آره بعد حالا نکته داشته باشه، یعنی واقعا ایلان ماسک توییتر رو خرید تایمینگ خیلی بدی بود و دقیقاً همون موقع اقتصاد اوضاعش خراب شد و کسایی که تبلیغ میکردن رفتن، خیلی کم شد و حالا نمیدونم چقدر، یعنی همه کمپانی‌های شبیهش مثلا اسنپ چت و نمیدونم پینترست و همه اینا ضربه خوردن، چون تبلیغ کننده ها رفتن دیگه روی سوشیال میدیا تبلیغ نمی‌کردن، مقدارش خیلی کم شد. در نتیجه همه ناگزیر بودن که لیاف بکنن و خرجو کم کنن و همه اینا به خاطر وضع اقتصادی آمریکا. ولی خب ایلان ماسک توییتر رو خرید، یه 2 تا چیزم اد شد بهش دیگه، چون اینترست اون پولی که خریده بودم، اون وامایی که گرفته بودم اضافه شد. شاید یک سری ادورتایزرها که مثلا از نظر سیاسی و اینجور چیزا با ایلان ماسک مخالف بودن، اونا اضافه بر سازمان توییتر رو ترک کردن. اینه که اوضاع واقعا همون شد که یه هواپیمایی که داره سقوط میکنه و بالش آتیش گرفته، چی کارش بکنیم؟ اینه که آره حالا این دل و جرأتی که میگی دیگه خیلی عجیب غریبه. من فکر کنم آخه به خاطر اینکه ایلان ماسک خیلی بیزینسی داره با قضیه برخورد میکنه، در صورتی که شاید تیم مدیریت قبلی بیشتر حالت قدرت ایمپکت کردن سیاسی داشتن. یعنی اونا اینطوری بود که آقا بذارین هزینه رو میدیم، این اشکال نداره، هزینه شما میدیم، ولی زورمون زیاده توی دنیای سیاست و ایمپکت کردن. ولی ایلان ماسک اینجوریه که بیزینسی، آقا باید مانتایز کنیم، یوزرها باید پول بدن، برای اینکه بیشتر حالا بحث پولی، حالا هم بحث این که پول رو باید درآره است، هم بحث این که خب یه فکر کنم یه متد مقابله با باتام هست که این وریفای کردن و پول دادن و این داستانا. آره این پرداخته، من همچنان اصلا قانع نیستم که این پرداخته برای پول در آوردن توییتر واقعا نسبت به چیزی که ادز در میاره اصلا چیز نیست. و حالا من از تقریبا مثلا شاید 6 ماه هفتگی توی میتینگی که مثلا ایلان ماسک با تیم ما داره، ریکامندیشن الگوریتم که هوم تایملاین و بقیه چیز هست، هر هفته باش میتینگ دارم و خب خیلی همش این چیزا رو خیلی میگه دیگه. هیچ وقت من تا حالا ندیدم بگه آقا مثلا از این میخوایم پول در بیاریم. یعنی همیشه نکته اینه که آقا چجوری جلوی باتو بگیریم، چجوری که خیلی واقعا بات ها رو قلقم کرده، یعنی عجیب غریب بات ما حذف کردیم و جلوشون گرفته شدن و همچنان هم چطوری تیم قبلی نمیتونست این کارو بکنه؟ چرا؟ ببین خیلی پیچیده است، یعنی اصلا مسئله ساده ای نیست. بات ها همون قدری پیچیده شدن که یعنی انگار که کاملا عادیه، یعنی خیلی چیز واضح نیست یه باتی بیاد 100,000 تا ریکوست بفرسته تو بفهمی. حالا با چت جی پی تی حرف بزنی عمرن نتونی بگی پشتش آدمه یا کامپیوتره، حالا چه برسه به یه باتی که داره یه سری بیهیویر. ولی خب میشه یه سری البته میدونم که همه جوره با
حتی کپچار هم دیگه میپیچونن باتا دیگه، چه برسه به الان که دیگه اوضاع خیلی بیریخ شد، چون الان با این تکنولوژی LLM و شبیه چت جی پی تی و اینورم پیشرفتای تو ویژن، رسما کامپیوتر همه کار میتونه بکنه. یعنی کاملا میتونه یه اکانتی بیاد توییت بکنه، هزاران توییت. یعنی به زودی این اتفاق میفته که کل سوشیال میدیا میشه AI generated و دیگه اصلا نمیفهمی تو داری با AI صحبت میکنی، با آدم صحبت میکنی، فیک واقعیه. و همه اینا مثلا ایلان ماسک همیشه این تو ذهنش بود. یعنی همون 6 ماه پیش اینجوری بود که آقا ما الان این کارو نکنیم توییتر به فنا میره و کل توییتر میشه AI generated، یعنی دیگه اصلا سوشیال میدیا نیست. و اینا واجبه. ولی حتی قبل این قضیه LLM و اینا خیلی باتا از نظر بیهیویرالی، یعنی دیگه با خیلی ساده که نمیشد بفهمی، مثلا یا ریکوست تعداد زیاد میزنه یا فلان، اینا رو که میبستیم باتا رو. ولی اونا که هیچی، ولی خیلی پیچیده تر سعی میکنن آروم آروم ریکوست بزنن اینجوری اونجوری، ولی همه دیتا توییتر رو اسکریپ میکردن. همه دیتا دست الان خیلی از کل توییتای کل تاریخ توییتر. نمیدونم این توییت گذاشتن یعنی یه بخش از بات اونجوریه که اسکریپ میکنه توییتر رو، یه بخش از بات اینه که توییت میذاره فلان و هیچ جوره نمیشه جلوشو گرفت به این راحتی ها. من حالا شاید کار توی پیپل هم اینترنشیپ هم همین بود دیگه. یعنی اونا میخواستن من یه مدل ماشین لرنینگ بسازم که بیهیویر بات رو از بیهیویر غیر بات تشخیص بده، چون به جایی رسیده بودن که با همین رول عادی و برنامه نویسی عادی و ایف و الس و آی پی و فلان و اینا رو بلاک کنیم، اینا رو کرده بودن، اونا تموم شده بود. ولی همچنان باتا هی پیشرفته تر میشن و تو باید هی ماشین لرنینگ قوی‌تر و قوی‌تری داشته باشی که بتونه اون بیهیویر رو تشخیص بده. ولی دیگه با قضیه LLM میگم مثلا تیر خلاص زده شد که هیچ جوره تو دیگه نمیتونی بفهمی یکی باته یا بات نیست. و دیگه مثلا حالا به نظر ایلان ماسک تنها راه اینه که پول بدی، تنها راه اینه که کردیت کارت رو وارد کنی، یا حتی شاید در آینده مثلا چه میدونم فیسبوک این کار میکنه آیدی وریفیکیشن، اینجور چیزا که ما بفهمیم تو آدمی. و حالا برای سوپر یوزراش هم داره پیدا میکنه و حالا خدماتی هم که حالا میخواد بعداً بهشون بده دیگه، شبیه Airbnb سوپر هست. حالا مثلا در رابطه با این داستان باتا میگم، گفتم حالا شاید اسکیل کارهایی که میکنیم خیلی با هم متفاوت باشه، ولی تیپ مبارزاتی که تو روزم داریم مال ما هم یکیه. یعنی مثلا ما هم الان به عنوان یک کسی که کامیتی پلتفرم داریم و آدما میتونن بیان کامیتی پلتفرم بسازن، کامیتی رو نساخته، کامیتیش 10 ساعت نیست بالاست، یو پر میشه از اسپم و واقعا ما نمیتونیم باتا رو دیتکت بکنیم. یعنی ما الان خودمون از ورژن جدید کپچای گوگل داریم استفاده میکنیم که حتی نمیپرسه ازت مگر اینکه شک کنه میاد ازت میپرسه موقع ساین اپ. حتی از ترد پارتی تولایی مثل اکیسمت و اینا داریم استفاده داریم میکنیم برای اینکه حالا وردپرس هم مثلا روی اکیسمت که بتونه اون آی پی آی که فلگ شدن و بفهمه آقا اینا باتن دیگه احتمال زیاد. مینیمم گذاشتن روی ریکوست های ای پی آی است خیلیه. یعنی منم واقعا یه مقداری اینجوری هم که چقدر سخت شده جدیدن بازی، یعنی چون بد پلیرها زیادن و همیشه بحث بد پلیراست. یعنی کسایی که میان با این امکانات و با این تکنولوژی‌ها یعنی هزینه خیلی زیادی رو از ما میگیرن فقط به خاطر اینکه بخوای با این بد پلیرها و با این کسایی که واقعا میخوان کارهای عجیب غریب بکنن مبارزه کنیم. ببینم الان توییتر ای پی آیش پابلیکه یا نه؟ الان بسته توییتر ای پی آیشو، چون همه شروع کردن بستن. ای پی آی هم بست، یعنی پولیه و پولش هم ارزون نیست اصلا که بتونی. آره بلایی که سر ردیت هم اومد. آره اون این داستانش اینه که دیگه داره جنگ LLM میشه دیگه، جنگ چت جی پی تی و بارد و فلان و اینا. و دیگه کمپانی الان دیتا دوباره مهم شده. آقا دیتا توییتر رو چرا باید چت جی پی تی روش ترین کنه و اون ازش مانتایز کنه؟ چرا خود توییتر نکنه؟ چرا ردیت باید تمام دیتاشو بذاره؟ همه کمپانی‌ها یه سوال دیتا خیلی ردیت هم نره و آره دقیقاً، یعنی همه رو چت جی پی تی داره جایگزین میکنه، حداقل دسترسی نداشته باشه. این بازی فعلنه. من همچنان بر این باور دارم که دنیای آینده ترانزکشنال، این اینترفیسش چتی نیست، ترانزکشن‌های آدما و صحبت کردنشون به صورت چت نوشتن نیست. برای خیلی یوتیلیتی داره برای خیلی کارها، ولی هنوز اتفاقا دکس جنریشن اینترفیس ها رو باید ببینیم که چجوری خواهد بود.
بعد تو خودت ایلان ماسکو باهاش این فرصت رو داشتی که از نزدیک ببینی باهاش کار بکنیم؟ حالا با توجه به اینکه دیگه لول تا ایلان ماسک هم 2 نفر، یه عکسی تو توییتر گذاشته بودی بغل ایلان ماسک بودی. آره من گفتم الان حالا روزی که یه اولین باری که ایلان ماسکو دیدم، حالا قضیه همون عکسیه که تو توییتر خود ایلان ماسک توییت کرده، اونو حدود دسامبر فکر کنم، و حالا من خودم جدیدن تو اکانت خودم جدیدن توییتش کردم. اون یه داستانی داره که اون اولین باریه که من ایلان ماسکو از نزدیک دیدم و باهاش اینتراکشن داشتم. حالا خیلی کوتاه بگم، بعد از اینکه این لیافا تموم شد و مثلا 50% کمپانی، خیلی حالا لیاف که خیلی اصلا کیاس بود و خیلی ترسناک بود و پر استرس، و چون توییتر اومد 50% کمپانی مثلا توییتر دیگه، این همه کارمند لیاف شدن و استاپ هم نشد رو 50%، همینجوری ادامه داشت، هر هفته هر 2 هفته لیاف و پرفورمنس منیجمنت و همه چی خیلی جدی شد و دیگه الان تقریبا 80% کمپانی 80% تقریبا کوچیک شده. و حالا بعد اون لیاف اول بود، یه روز صبح ایمیل زد که امروز کد ریویوه و همه کارمندا از همه جای حتی شهرهای دیگه مثلا سیاتل و فلان و اینا پرواز بگیرن بیان، همه باید بیان آفیس سان فرانسیسکو و میخواد ایلان ماسک خودش شخصا کد ریویو کنه و تک تک آدما رو ببینه تو یه ماه گذشته چی کار کردی و پلنت برای یه ماه آینده چی. مثلا یه همچین از این 1000 نفری که مونده بودن بیشتر هم بودن از 1000 نفر، ولی انجینیرها، یعنی کسایی که کد میزنن، تعداد انجینیرها رو نمیدونستم ولی نمیدونم 8000 نفر بودیم، نصفمون لیاف شدیم، مثلا شاید چه میدونم 3000 4000 نفر بودن، ولی انجینیرها شاید احتمالاً زیر 1000 نفر بودن اون موقع. و آره میخواست یکی یکی بیاد بپرسه و حالا همه رفتیم آفیس و خیلی استرس داشت دیگه، یعنی واقعا ایلان ماسک اولین بار است که مثلا میخوای اینتراکشن داشته باشی، ایلان ماسک اومده خودش شخصا ببینه تو یه ماه گذشته چیکار کردی و خب استرس شدیده دیگه، آقا تو چیکار کردی مگه یه ماه گذشته که بخوای ایلان ماسک رو راضی نگه داری، یا ایمپرس که قطعا نمیشه کلا ایلان ماسک کرد، ولی همین که راضی نگهش داری که تو رو اخراج نکنه، خب همه استرس داشتن که آقا ما این ایمپکتمون چی بوده. یه سوال بپرسم، چه اصراری بوده این برای این تالنت ها؟ البته توی بازه زمانی بود که همه کمپانی‌ها داشتن کات می‌کردن و احتمالاً حتی پیدا کردن شغل هم سخت بوده، ولی چه اصراری بوده که سری آدم بخوام بمونن؟ یعنی این داستان بکلشی که داشت که آقا نه و برو بابا چه فازی و اینا. البته خب من یادم ببین حقم داشت، توییتر یه زمانی اینطوری بود که یه سری آدم خودشون توییت می‌زدن که ما اصلا فاز رستن وست برداشتیم اینجا، یعنی فقط داریم چیل می‌کنیم و خوش داره می‌گذره و اصلا مدیری هم نداریم و کسی خبر نداره ما چیکار داریم می‌کنیم و فقط هم داریم حقوق مفتی برمی‌داریم. یعنی این کالچر رو داشت. آره یه عده که رستن وست بودن، اونا که حالا انگار به خاطر پرفورمنسشون لیاف شدن، ولی حالا نمیدونم چند درصد از کمپانی، ولی تعدادشون کم هم نبود. ولی لیافا دیگه فقط به اون اکتفا نکرد دیگه، یعنی مثلا تیمایی که ایلان ماسک اعتقاد نداشت، مثلا فکر کنم ادز مثلا خیلی ضربه دید، چون اصلا ایلان ماسک ادز توییتر داشت شبیه مثلا اینداستری، همه استانداردهای اینداستری مثل فیسبوک و یوتیوب و فلان اینا چجوری مدلای ماشین لرنینگ ادز رو ترین میکنن یا چجوری اون پروسه رو انجام میدن، توییتر هم همون بود پروسش. ولی ایلان ماسک کلا به اون اعتقادی نداشت، چون واقعا کل اینداستری دارن اشتباه میکنن و یعنی حداقل برای توییتر الان اون روش اشتباهه و خیلی مثلا ادز بیشتر قلقم شد تا مثلا هوم تایملاین که من بودم. و اصرار که میگی یه دلیلش همین بود که اولا که مارکت وضعش بد بود، دوما آخر سال بود، یعنی همه اینا دست به دست هم میداد که آقا اصلا جاب مارکت اوضاعش خوب نیست که تو الان بگی من مثلا این فشاری که 2 روز داره استرس میاد و دیگه نمیتونم تحمل کنم، برم یه جای دیگه کار کنم. و خب یعنی هر کی بعد لیاف همه مونده بودن فعلا. حالا که این قضیه این روز بود، اینا هنوز خیلی جدید بود بعد لیاف. بعدن یکم که گذشت
خود ایلان ماسک ایمیل زد گفتش که fork in the road، یعنی گفت آقا هر کی که نمیخواد کار کنه، نمیخواد اینجا باشه و مثلا با من حال نمیکنه یا با ویژن کمپانی حال نمیکنه بگه همین الان جداش، یا اینکه هارد، یعنی گفت کلیر کرد که آقا من میخوام سنگین باید کار کنین، هارد ورک فلان فلان، و هر کی که نمیخواد بره من بهش سیورنس پکیج رو میدم، یعنی اون 2 ماه 3 ماه حقوق رو میدم که تو زندگی داغون نشه، مثل کسی که لیاف شده. یعنی گفت اگه شما لیاف نشدین ولی دوست دارین لیاف شین، من لیافتون میکنم و بهتون سیورنس پکیج میدم برید و سنگ اندازی نکنین دیگه. حالا این قضیه کد ریویو قبل این بود و آره اون روز ما رفتیم اونجا و تا مثلا ساعتهای بعد خیلی زیاد بودیم دیگه. ایلان ماسک مثلا از اون سمت شروع، من این ور سالن بودم، تیم ما، ایلان ماسک از اون ور سالن شروع کرد و یکی یکی مثلا کد ریویو داشت میکرد و صحبت میکرد و فلان و اینا. من خیلی همچنان هدفش رو نفهمیدم، یعنی هدفش از این لحاظ که ما استرس داشتیم که یه وقت ما رو اخراج نکنه اون نبود، بیشتر این بود که میخواست ببینه تک تک، یعنی خیلی ایلان ماسک به انجینیرینگ علاقه داره، خیلی میخواد ببینه آقا دقیقاً توی کد داره چه اتفاقی میفته. واسه همین همه اصلا به منیجر به عنوان کسی که فقط پیپل منیجره، پیپل منیجمنت میکنه اعتقاد نداره، میگه همه باید فنی باشن، همه باید بدونن تو کد چه اتفاقی داره میفته و اونا مهمن برای کمپانی، اونا هن کسایی که کمپانی رو دارن میسازن، که یکم به نفع ما بود، یعنی با ماها حال میکرد که انجینیرینگ با مثلا پروداکت منیجرها یا با منیجرایی که فقط پیپل منیجر میکنن اصلا حال نمیکرد. اینم قضیهش بیشتر این بود که میخواست ببینه تو کد داره چه اتفاقی میفته و خلاصش اینه که گذشت دیر شدش مثلا تقریبا 9 و 10 شب و ما هم دیگه اینور اولاش خیلی استرس داشتم و همه مثلا اینکه چی کار کردم و اینا رو ردیف کرده بودم، ولی دیگه کم کم شروع کردیم با هم دیگه صحبت و فلان اینا. من مثلا برای اینکه آماده باشم برای اینکه مثلا توضیح بدم شروع کردم آرکیتکچر، معماری، کلا اینکه یه ریکوست میاد توی هوم تایملاین چه اتفاقی میفته و تمام اینکه چه سرویس هایی درگیرن و این آرکیتکچر مایکرو سرویسمون چه جوریه، همه اینا رو کشیده بودم و آماده. بعد یکی دیگه هم که اونم خیلی تکنیکالی قوی بود و همه دیتیل اینا رو میدونست گفت چه باحال فلان، اونم 2 تا چیز اد کرد و گفت بریم روی تخت وایت بورد بکشیم و همینجوری، نه اینکه برای کسی بکشیم، همینجوری شروع کردیم آرکیتکچر رو اونجا کشیدن و تیممون دورمون جمع شدن، حتی بقیه، بعد شروع شد سوال جواب و اینا. خلاصه این وایت بورد رو که این آرکیتکچر رو که کشیدیم دیدیم چه چیز باحالی شده و مثلا خیلی خوب روش میشه توضیح داد که چه اتفاقی داره میفته تو هوم تایملاین. هیچ دیگه منیجرم یهو گفتش شاید مثلا حاضرین ایلان ماسک الان بگیم بیاد مستقیم اینجا مثلا براش توضیح بدین. ما هم دیگه استرس خوابیده بود دیگه چون 11 شب شده بود تقریبا، گفتیم بگو بیاد و اونجا اولین باری بود که ایلان ماسکو مثلا باش اینتراکشن داشتم، براش یه مثلا 10-15 دقیقه اون پسره، یه 10-15 دقیقه من توضیح دادیم که هوم تایملاین چه اتفاقی میفته و از همون اول تمام، حالا بعدن کلی چیز ازش یاد گرفتم که مثلا پرینسیپل های کاریش چیه و چی جوری پروداکت رو دیزاین میکنه، چه چیزایی براش مهمه. همون اولم همش همین کامنت ها رو میداد روی مثلا توضیحاتی که ما میدادیم و آره بعد از اون دیگه گفتم هفتگی، حالا نه خیلی ایمیدیت بعد اون، ولی مثلا از 2-3 ماه بعدش شروع شد هفتگی با تیم ما که هوم تایملاین بودیم و کم کم حالا هی گسترده شد الان دیگه تایملاینزیم، یعنی همه سرچ و اکسپلور رو نمیدونم هوم و همه تو اون میتینگیم و هر هفته دیتیل اینکه پروداکت چه اتفاقاتی داره میفته، ماشین لرنینگ چه مدلامون چه جوریه فلان، یعنی خیلی دیتیل ریز و اینوالو و تمام چیزا رو آره. ببین در رابطه با این موضوعی که میگی ایلان ماسک خیلی حالا به انجینیر علاقه داره و اولا که خب من حالا چون از سورس‌های مختلف حالا پادکست زیاد گوش میکنم و خودم به عنوان یک کسی که دارم با آدمای مختلف کار میکنم و پروداکت میسازم،
روش‌های ساخت پروداکت اینا رو دارم بعد از چندین سالی که دارم این کارو میکنم و اشتباهات مکرر یا این کارو کردی نتیجهش اونجوری شد، حالا این کارو کردی نتیجهش اینجوری شد دارم نگاه میکنم. یه چند تا نکته خودم احساس کردم. مثلا توی یه پادکستی بود با لکس فریدمن که اون کسی که AI تسلا رو انجام میداد داشت راجع به موضوع آنتروپی صحبت میکرد که توی دنیای شیمی یه کانسپتیه که توی ترمال انرژی موقعی که یه سری از مولکولا و اینا، حالا نکته تو بیزنسش ترجمه میشه به این که آقا یه قسمتی از قضیه افیشنت نیست، یعنی به خاطر کامل تمام اون ترکیب به خاطر اون داینامیکی که براش به وجود اومده به شکل یوزفولی داره استفاده ازش نمیشه. و مثلا مثالش توی تسلا این بود که مثلا خیلی مثال جالبی بود، یعنی مثلا اینطوری بود که آقا توی تسلا روی این ماشینای تسلا ما کل انواع سنسورها رو داریم و دوربین داریم، لایدار داریم، نمیدونم اینفرارد داریم. و گفت خب برای اولین بار وقتی به این قضیه فکر می‌کنی میگی عجب کانسپت باحالی، یه ماشینی که این همه سنسور داره و اینا، خب خیلی خفنه و خیلی سیفه و هست. ولی وقتی تو داری به یه پروداکشن خیلی بزرگ فکر می‌کنی، تمام اینا پوینت آف فیلیرن. یعنی تو وقتی این همه سنسور داری، جدا از این بحث قضیه سنسورها، این که حالا همه این سنسورها وقتی تو داری توی قالب کمپانی فکر می‌کنیم، امکان فیل شدنشون وجود داره، امکان خراب شدنشون وجود داره، امکان اینکه حالا من باید خدمات پس از فروش برای درست کنم، این قطعات و پارتاشو باید از شرکت‌های مختلف بگیرم، شرکت‌هایی که این سنسورها رو درست می‌کنن ممکنه پارتای خراب به ما بفرستن، من برای دیزاین کردن این سنسورها باید توی بدنه ماشینم یه سری تغییرات و دیزاین ایجاد کنم که تا اونا رو جا بدم و اصلا بهتره که همه اینا رو حذف کنیم. یعنی اینو حذف کردن این ممکنه خیلی اینتویتیو نباشه در حال اول، ولی در اسکیل بزرگ که داری کمپانی می‌سازی و می‌خوای پروداکشن خیلی زیاد داشته باشی، اصلا نداشتن این باعث میشه که کلی از سینگل پوینت فیلیرات رو حذفش بکنی که دیگه اصلا نخوای این داستان‌ها رو داشته باشی. و توی 37 سیگنال یه کمپانی دیگه که خیلی معروفه که حالا یکی از پروداکتاش بیس کمپه یا این ایمیل کلاینت جدید هیو ساخته، اونم اینطوریه که less is not less than, less is more. میدونی یعنی این کانسپت اینکه آقا وقتی تو تعدادت کمتره، اجزاش کمتره، ساختارش کمتره، حتی مکینتاش هم وقتی این مکبوک جدید رو از یه حدی بعد ساختن، کلا این بدنه مکبوک یونیبادیه، یعنی کلش یه تیکه است. و وقتی من داشتم جانی آیو رو نگاه می‌کردم که داشت صحبت می‌کرد چرا کل مکو یه دونه بادی کردن، یعنی پارت نیست که پیچ شده باشه، گفت به خاطر اینکه وقتی دو تا پارت داری احتمالاً که یکیش بشکنه یا یکیش خراب بشه خیلی زیاده، ولی وقتی یه دونه بدن است تو کلا فیلیرت خیلی کمتر میشه. حالا بماند که تو داستان تسلا دوربین یکی از سنسورایی که خیلی دیتاش انقدر زیاده که تمام لایدار رو همین رو میخوره، یعنی همه اون کاری که اینفرارد و اینا میکنن دوربینم به هر حال سنسور خیلی ارزون ولی دیتای خیلی زیادی میده نسبت به بقیه تکنولوژی‌ها. و من فکر میکنم با توجه به این داستان آنتروپی، این آندرستندینگ این قضیه توی شیمی یه همچین حالتی رو داره تو شرکت‌ها هم داره اپلای میکنه. یعنی با کمتر بودن تعداد آدم‌ها، با کمتر داشتن فیچر، با کمتر کردن قسمت‌ها و اجزای مختلف، تو میتونی اتفاقا یه چیز خیلی افیشنت داشته باشی که وقتی کمپانی اصلا کمپانی بزرگتره فقط تو میتینگی اصلا کار نمی‌کنه، هی باید اینو راضی کنه، اونم اینو راضی کنه، اینم اینو راضی کنه که آخر بریم یه فیچر بزنیم یا نزنیم. دقیقاً. اصلا این قضیه رو 1000 بار تا حالا گفته آقا، سیمپلیفای دیلیت، یعنی کلا ایلان ماسک همین، یعنی اصلا امکان نداره تو اون کمپانی که 8000 نفر داشتن روش کار میکردن، میدونی اصلا اونقدر پیچیده شده، اونقدر سرویس هست، اونقدر کد هست که بزرگ شده کد بیس اصلا که تو هیچ کار نمیتونی اونجا پیش ببری. چرا؟ چون حالا من یکی از دلایلش هم اینو میبینم، هیچ انگیزه‌ای توی کمپانی مثلا توییتر هیچ انگیزه‌ای وجود نداشت که تو دیلیت کنی کدو، اصلا نه اینکه کدو کم کنی، هیچ کس به این پاداش نمیده، همه به این پاداش میدن که تو کد بزنی، کد اضافه کنی، یه فیچری اضافه کنی، یه فیچری اکسپریمنت کنی. 1000 تا چیز اکسپریمنت میشد و کل کدو ببینی پر، حالا بهش میگیم فیچر سویچ، فیچر فلگ، که
یه رفتار رو سویچ کنیم به یه رفتار دیگه که چون اکسپریمنت ای بی تستینگ انجام میدیم پره. یعنی اصلا تو کدو ببینی نمیتونی بفهمی کدوم یکی از این پس ها توی کد داره اجرا میشه از بس چیزی اون توه و دیگه اصلا تو نمیتونی کدو بخونی و بفهمی این سیستم داره چیکار میکنه، چون همه همینجوری دارن چیزی اضافه میکنن و اونه که ریوارد بهش داده میشه، اونه که باهاش پروموشن میگیری. هیچکس تو دو تا سرویس رو حذف کنی نمیگه اوه چه کار خفنی کردی و مثلا به پروموشن بدن. ریوارد سیستم کمپانی کلا فکر کنم خیلی اشکال داره و این باعث میشه کند بشه کمپانی دیگه. و واقعا تو توییتر یک واقعا نمیتونستی، یعنی اینجوری نبود که کار نکنی، میخواستی هم بکنی نمیتونستی با این سرعت پروداکت و مثلا فیچر اضافه کنی. ولی ایلان ماسک همش از همون اول میگفت آقا 2 پوینتس برای اینکه اگه یه لاین کد یه لاین کد رو پاک کنین 2 امتیاز میگیرین، اگه یه لاین اضافه کنین 1 امتیاز. یعنی هر کی بیشتر پاک کنه من بیشتر خوشم میاد و همین الان هم مثلا بچه‌ها توییت میکنن همش هی زیرش میزنه آره همین پاک کنین. یا یه چیز دیگه جالبی که همیشه میگه اینه که میگه باید توی هر چیزی اونقدر دیلیت کنی، اونقدر باید دیلیت کنی که مجبور بشی 10% رو برگردونی. یعنی تو اگر مثلا تو هرچی کد فیچر فلانه اگه یعنی اگه اونقدر دیلیت نکنی که به اون حدی برسی که گم بخوره به سیستم و بگی او غلط کردم باید 10% رو برگردونم، یعنی کافی دیلیت نکردی. و همه اینا ترکیبش میشه که آقا ساده بشه. ساده که میشه سرعت میره بالا، دیولپمنت اسپید میره بالا و میتونی مثل یه استارتاپ عمل کنی. غیر این اصلا نشدنی بود. و اصلا هم نکته مهندسی هم لزوما نیست، یعنی نکتهش مهندسیه ولی منظورم که حتی تو طراحی صندلی میدونی، یعنی تو برای اینکه اول از همه بفهمی که کدوم قسمت داره بیشترین فشار رو تحمل میکنه، کجا باید بشینی. یعنی من یه جمله خوندم مثلا که دیزاینر برند بران خیلی معروفه توی این داستان سیمپلیسیتی و خیلی آدما رو اینسپایر کرده، اینه که گفت معمولا آدما فکر کنن سیمپلیسیتی و مینیمالیسم پاک کردن و کم کردنه، اکشنش و اکتش همونه، ولی معنیش خلاصه کردن به کور بیسیک اسنشیاله، چیزهایی که نیاز دارم واقعا باید باشن میدونی. و بحث مینیمال بودن نیست. من حالا خودم هم از این فازه گرفتم، یعنی وقتی مثلا میرم با تیم سلز که عاشق فیچره جلسه ماهانه رو میذاریم که بررسی کنیم مثلا درخواست مشتری رو اینا رو، اینجوری هم که اگر حالا اومدین فیچر دارین درخواست میکنین و اینا، اول از همه بریم بررسی کنیم چیزایی که ساختیم اگه استفاده نشده پاک کنیم، چون اینا همه به کامپلکسیتی اضافه میکنه. حالا فقط نه کامپلکسیتی کد، اینو باید توضیح بدی، اینو باید مارکت کنی، یوزرت باید بره اونو فیگورات کنه، باید بره دیسکاور کنه، باید بره پیدا کنه، باید بری داکیومنتیشن بنویسی، باید بری داکیومنتیشن آپدیت نگه داری، باید بری برای یوزر توضیح بدی این دت میشه، باید پکیجاتو آپدیت نگهداری. اصلا تو دنیای سافر یه بدبختی که داری، یه چیزی که الان بسازی و دستم بهش نزنی یه ماه دیگه باید مینتینش کنی، دوباره پکیجاتو آپدیت کنی، همه اینا رو ببری جلو. و همه اینا میشه همون کانسپت آنتروپیه میدونی، یعنی تو باید همیشه همه چی رو نگهداری به اسنشیال، اون کور قضیه که فقط نیاز داره بمونه. و این به نظر من شعور خیلی بالا، یعنی من واقعا همچنان دارم به این هی پی میارم، یعنی اصلا کانسپت یکی بهت بگه بفهمی بگه فهمیدم گرفتم نیست، اینو هی باید باش زندگی کنی، باید باش زندگی کنی، چون این توی همه چی تاثیر میذاره، تو نوشتن کد، و آخرش میرسی به اینکه فوکس و اتنشنت کجاست، یعنی آخر سر چی پرایتی چیه، اولویت چیه، همه اینا رو مشخص میکنه. و واقعا اینا چیزاییه که خیلی آدم‌ها راحت میان جاج میکنن برای ایلان ماسک اینجوری تا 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 اینتر میدونی یه فوشنش، خیلی طول میکشه آدم به این چیزا برسه. در رابطه با ریبرندینگ توییتر به ایکس چی میدونین از داخل؟ همین که شما میتونید یعنی آره ایلان ماسک توییتر رو خریده که چیزش کنه دیگه، که انگار یه اکسلراتوری باشه برای اینکه به ایکس برسه و به جای اینکه از اول بسازه اومده توییتر رو خریده و خب قراره همین سوپر اپ بشه دیگه، اپی که حالا ایلان ماسک خیلی خودش به چیزای فاینانشیال ورد علاقه داره که همه کارهای فاینانشیال تو بتونی توی ایکس انجام بدی، ولی
دیگه همه چی، یعنی همین مدل ویچت دیگه که تو بتونی بیای روی یه اپی و تمام نیازاتو حالا از سوشیال میدیا، از فاینانشیال، از نمیدونم مسیجینگ اپ فلان همه رو برآورده کنی. و حالا ریبرنده که خیلی اتفاقی، من خودم مسافرت بودم و خبر نداشتم، یعنی یهو یک روزه، حالا نه که به ما یعنی یک روزه گفته شد که یکی دو روزه اینجوری بود که باید ریبرند کنیم و انجام دادش دیگه. یعنی خیلی حالا من شاید چون انجینیرینگ بودم از مثلا دید انجینیرها خیلی اتفاقی که مثلا آمادگی داشته باشیم برای این ریبرند نبود. دیزاینر و فلان و اینا بیشتر در جریانش بود. الان با این سی او جدید اوکی این خانومه؟ ببین سی او رو اصلا همین پریروز فقط تو میتینگ با ایلان ماسک اسمیه اومد. البته اونم فوکسش رو ادزه. اصلا ایلان ماسک اونو که اوورد گفتش که من همچنان پروداکت و سیستمز و سافتور منم، یعنی همچنان ایلان ماسک همه اینا. اون روی بیزنس اپریشن و ادز و پارتنرشیپ و اینجور چیزاست و خیلی من تا حالا اینتراکشنی باش نداشتم و یکی دو بار دیدمش و یکی دو تا ایمیل در همین حد بیشتر. چی تو رو الان نگه داشته توییتر؟ انجینیرینگ چالنجشه، کالچرشه، برای بچه‌هاشن؟ اصلا فکر میکنی بمونی؟ داری به رفتن فکر میکنی؟ اگه بخوای بری چه کمپانیایی تو ذهنتن؟ بهتر مود ما نمیای؟ ترکیب یه سری چیزه، ولی من همچنان حالا میگم یکی این که خب من همچنان خیلی دارم یاد میگیرم، یعنی هر روز اون همین میتینگای هفتگیه، هر روز انگار که یه کلاس 3 ماه هست دیگه. وقتی تو میبینی که ایلان ماسک چجوری داره تصمیم میگیره، چجوری داره پروداکت رو دیولپ میکنه، چجوری، یا اینکه من وقتی مثلا ارائه میدم یه چیزی رو، همین که مثلا پرزنت کردن برای اگزیکیوتیوا، خب من اگه همینجوری هر روز راحت تر بشم حرف زدن با ایلان ماسک، دیگه هیچ کس دیگه نیست من بترسم باهاش حرف بزنم، چون میدونی که دیگه با قول مرحله آخرش راحت شدی. و همه اینا یعنی یه لرنینگ باحالی که داره، یعنی خیلی الان و اینکه استارتاپی شده، یعنی اصلا اسکوپ هم خیلی بزرگ شده، ایمپکتت خیلی بیشتر شده، چون انگار کل توییتر رو من الان از نظر انجینیرینگی بلدم و دارم یاد میگیرم و توش تغییر ایجاد میدم. یعنی هر کاری بخوای داری میکنی. استارتاپی، یه کمپانی که سی ایوش ایلان ماسک، اینا خیلی جذابه. از نظر اینکه خب اون لیافا که رخ داد خیلی همه ناامید شدن دیگه، یعنی اصلا هر کمپانی تو 80% از کارمندا برن، همه نصف دوستات میرن دیگه، اصلا میخوره تو ذوقت. و تا چند ماه همیشه من خیلی بالا پایین بود، یعنی ناراحتی خوشحالی، یه روز ناراحتی، یه روز خوشحالی. ولی ما حالا تیم ما به طور خاص مثلا شاید بگم خیلی همون موندیم، یعنی اون کور، اون هسته اصلی تیم مونده، یعنی همچنان اینجوری نیست که کامل عوض شده باشه و همه افراد جدید اومده باشن و مثلا آدم دیگه کامل فکر کنه همه دوستاش رفتن و اینا. هنوز اون کسایی که من باشون دوست داشتم که کار میکردم هر روز، اونام هستن. خب این خیلی تاثیر داره. خیلی از تیما مثلا یکی از بچه‌ها هست میگفتش لیافا که انجام شد، رو کلندرش مثلا میتینگ 8 نفرن، هم زدن آره میایم میتینگو، 7 نفرشون نیستن دیگه، فقط اینه. یعنی این خیلی حس بدیه که دیگه هیچکی نیست، همه رفتن، خب تو هم باید بری. ولی تیم ما چون کور اصلیش مونده و همه همیشه هوای همو داشتن، ساپورت میکردن، خیلی از نظر کالچری هنوز بینابینه کالچر قدیم و کالچر جدیدیم. ولی تکنیکالی دیگه همچنان این قضیه که دارم یاد میگیرم که نگرم داشته. ببینیم حالا تا 6 ماه دیگه، یه سال دیگه اگه لرنینگش کم بشه و بخوابه و میدونی خیلی فشار خیلی زیاده، یعنی خیلی دارم بیشتر کار میکنم. الان مثلا توی رودمپ، یعنی حالا تو رودمپ کاری که دارین میکنین یا تو الان کاری که دارین میکنین، مثلا الان تو گفتی شما تیمتون کور توی تایملاین و ریکامندیشن هوم پیج، درسته؟ الان چی کار دارین میکنین؟ افیشنت کردن، اپتیمایز کردن؟ من یادم حتی توی آل این وان پادکست یه تیکه دیوید ساکس داشت صحبت میکرد، توی آفیس توییتر بود چون یک از اینوسترهای توییتر هم هست.
که اتفاقا دیوید ساکس با کاری که ما داریم میکنیم پولدار شد. اون چیز رو درست کرده بود، یامه رو درست کرده بود که یه سوشال نتورک برای بیزنس ها بود که مایکروسافت خریدش و حالا الان هم که اینوستر توییتر دیوید ساکس. ولی دارم میگم دیوید ساکس درست. آره بعد عرضم به خدمت که داشت میگفتش که حالا یه جایی که ایلان ماسک اومد و من دیدم که ایلان ماسک الان زیر همه توییت ها شما دارین ایمپرشن رو مینویسین، به خاطر اینکه ایلان ماسک می‌خواد ثابت کنه که ما داریم گیم نمی‌کنیم سیستمو که توییت ها رو بیا نگاه کن، ببین خودت داریم نشون میدیم که هر چقدر دیده میشه توییت ها، حالا بر اساس این دیتا. که از نظر انجینیرینگی این خیلی کار سنگینیه که تو هر لحظه بتونی ریکالکولیت بکنی و کالکولیت بکنی تعداد ایمپرشن ها رو دوباره نشون بدی و این همه اینا رو بخوای نشون. چون ما همین الان خودمون دوره همین اپشن رو، این مشکل رو با پینو داریم که نمیتونیم دیتا هامون رو خیلی درست درمون، مخصوصا اگه قرار باشه تایم زونش هم عوض بکنیم، بخوای مثلا به یوزرهای مختلف تو تایم زونهای مختلف بخوای اینا رو کانورت بکنی، بخوای نشون بدی، هم هزینه‌اش خیلی بالاست، هم خیلی اینفیشنت و یواشه. و ما خودمون الان یه سری مجبوریم یه سری پاتکایی بزنیم که دیگه تایم فریم های آنالیتیکسمون رو دیت نشون ندیم، رو مانت نشون بدیم، یا همه تایم فریم ها رو کردیم یو تی سی. ولی میدونم که انجینیرینگی یعنی خیلی چالش های این تیپی داره برای یه پروداکت فوق العاده ریل تایمی. حالا رودمپی که الان شما مثلا برای مثلا دارین فید و چیکار داریم، یه تیم نشسته هر روز رو فید چیکار داره میکنه؟ ببین الان دیگه نیستیم، اون قدیم باید میپرسید که تو توییتر یک من تیم هوم تایملاین بودم، یعنی یه تیم 50 نفره رو فید کار میکرد. آره تو الان ماشین لرنینگی. من ML انجینیرم، ولی من حالا یکی از خوبی‌های توییتر همیشه برام این بوده که هم روی پروداکت کار میکردم، یعنی کار سافتور انجینیرینگی، یعنی حالا بک اند کلاینت مثلا فرانت اند نیستم، بک اند پروداکت که توی هوم از نظر پروداکتی چه تغییری ایجاد بشه، هم ماشین لرنینگ. خب هوم تایملاین توییتر من به نظرم بخش عظیمش مسئله ماشین لرنینگ، نه مسئله سافتور. مسئله سافتورش حل شده، مسئله سافتورش همون 2010 که توییتر یک آره نه خیلی قدیم تر است، آره حالا زیر مثلا 2013 این قضیه حل شد که این ریل تایم فید تو کسایی که فالو میکنی ریل تایم توییتاشون رو ببینی و این لیتنسی خیلی کم باشه، یعنی از موقعی که یه نفر توییت میکنه تا اینکه تو جان نه می‌خواستم همین رو که میگم توییت میکنه پست میکنه، درست؟ من هنوز خودم عادت نکرد. این که از موقعی که توییت میکنه تا موقعی که تو میبینی اونو توی تایملاینت مثلا 1 ثانیه بیشتر لیتنسی نداشته باشه، یعنی این خیلی مهم بود چون خیلی اتفاقای ریل تایم رو توییتر بود. و اونا که تموم شد دیگه مشکل اصلی این بود که الگوریتم توییتر که آقا این توییت هایی که ما تو هوم تایملاین به شما نشون میدیم توییت ها رنگ شده است دیگه، پرسونالایز برای شما، یعنی هر توییتی که تو به نظر ما از اون بیشتر خوشت بیاد اون بالا. و این رنکینگ این توییت ها و اینکه ما توییت هایی که فقط تو فالو میکنی هم نیستن، توییت کسایی که فالو نمیکنی هم میاریم. یعنی مسئله ریکامندیشن سیستم استانداردیه دیگه، کاندیدیت جنریشن داریم که چه کاندیدیت هایی چه توییت هایی اصلا تو اون پول توییت ها هستن که میخوایم به تو نشون بدیم. بعدش مدل های ماشین لرنینگ چند لایه داریم که این توییت ها رو رنک کنن و حالا همه این مدل ماشین لرنینگ کلی دیتا پایپلاین آفلاین هم داره، استریمینگ جابز با کافکا و فیلینک و اسپارک و بچ جاب و مپ ردیوس جاب و اینا که این فیچرها رو تولید کنن، همه در خدمت اینکه این مدل ماشین لرنینگ یه تایملاین رنگ شده با کیفیت بهتون نشون بده. این خیلی مسئله سخت و هزاران چالش حالا اون وسط هست دیگه، چالش‌های زیادی که یعنی این خیلی جا داره که هنوز تا سالیان سال پیشرفت داده بشه مسئله ریکامندیشن سیستم هوم تایملاین. الان توی توییتر 2 یا ایکس خب من اولا اسکوپم خیلی بیشتر شده دیگه، الان فقط هوم تایملاین نیستم، یعنی توی حالا بهش میگیم
پست دیتیل پیج یا توییت دیتیل، وقتی رو توییت کلیک میکنی میری ریپلای های زیرشو ببینی، اون برای خودش یه داستانی داره، اونم رنکینگ ریپلای ها و فلان. سرچ توییتر، اکسپلور، من الان تو همه اینا هستم و حالا چه کد دوباره پروداکتی، چه کد ماشین لرنینگی، خیلی دستم باز، یعنی هر کدومو حال کنم. مثلا اینجوری هم که من میخوام پروژه بعدیم یه پروژه ماشین لرنینگی باشه، میرم تو اون انجام میدم. یکم اسکوپ بزرگتر شده و توی هر کدوم از این بخشا دیگه داریم فوکس میکنیم رو بالاترین پرایوریتی. یعنی همه مثلا توی مثلا مدلینگ هوم تایملاین دو تا ورک استریم، 2 تا چیز های پرایوریتیه که آقا میخوایم به این سمت بریم دیگه. پروژه های کوچیک و چرت و پرت که همه خیلی اکسپلور کردنی و که 1000 نفر روش کار میکردن تو توییتر یک، دیگه از اون خبرا نیست. همه دارن رو هایست پرایوریتی ها کار میکنن. نایس، چه جالب. شایان فکر کنم برای سشن اول که یه ریویو خیلی کلی کرده باشیم داستان تو توییتر رو رسانت به اونجا، سشن خوبی بود. من خیلی دوست دارم هم دوباره بیای تو پادکست یه مقداری دوباره تکنیکال تر شروع کنیم به این دپارتمنت های مختلف و کارهای مختلف و حتی اصلا بحث سالریا و حقوقا رو اینا رو با هم یکم صحبت بکنیم. جدا هم میخوام بهت ریچ اوت بکنم تکنولوژی استک بترمود هم با هم یه ریویو بکنیم. آره خیلی دوست دارم یه سری سوالا رو ازت بپرسم راجع به یه سری از چالنجایی هم که ما داریم که 100% تو باهاش سرکله زدی. فقط فیدبکت میتونه خیلی برای ما مفید باشه. دمت گرم، خیلی حال داد، خیلی جالب بود داستانایی که از توییتر هست و میخوام حالا ازت قولش هم بگیرم که دوباره یه چند هفته دیگه بیای دوباره تو پادکست. آره حتما، منم خیلی حال داد. مرسی که دعوت کردی و آره حتما هم صحبت کنیم جداگانه، هم دوباره بریم. دمت هم گرم، خیلی مشتی هستی پسر. مرسی، همینطور. فعلا شکریم.